چالش اینه اگر بایدن بمونه که خب میبینیم وضعش خرابه، اگه بایدن نمونه چون دعواست، شوخی میکنم میگم بایدن حاضر نیست به نفع جبهه انقلاب کنار بکشه، اگر کنار نکشه مشکل اینه که اجماعی وجود نداره سر اینکه کی کاندید شه. انتخابات آمریکا انتخاباتی نیستش که شما 2-3 ماهه بتونی از تو لپ لپ اینجوری بیاری بگی این کامالا هریس رو بهش رأی بدید. حالا آره حضرات جدید بیان هر کدوم یه پرونده قطوری دارن از مسائل رو نشده و اینها. کامالا هریس که یه لقمه چپه به نظر من. برای خود ترامپ هم یه فیلمی ازش اومد بیرون گفت که کامالا هریس لوله میکنیم مثلا که هیچی. حالا ما الان 6 تا بتلگراوند استیت داریم: نوادا، جیورجیا، اریزونا، پنسیلوانیا، ویسکانسین، میشیگان. تو 3 تای اول برده ترامپ تقریبا باز خیلی جلوست. تقریبا میتونیم ترامپ رو رئیس جمهور آمریکا بدونیم مگر اینکه یک معجزه‌ای در آمریکا رخ بده و یک اتفاق عجیب و غریبی تو این 4 ماه رخ بده که یکی از دوستان شوخی میگفتش که مگر اینکه ترامپ ترور بشه یا بمیره یا هر اتفاق دیگه ای یا از این جنس اتفاقات. نظرسنجی‌ها نشون میده که 67% مردم آمریکا براشون مهم نیست که اصلا محکوم بشه یا نشه ترامپ. جالبیش اینه تو حزب جمهوری خواه آدما گفتن اگر محکوم شه بیشتر طرفدارش میشیم. به نظر میرسه که اسرائیلیا دارن فشار میارن به آمریکایی‌ها که اگر شما میخواید ما تو طرح‌های منطقه‌ای شما همراهی بکنیم باید راجع به پرونده ایران بشه که جدی ما با هم صحبت بکنیم. من به نظرم مثل طرف مقابل ما باید سیستممون چماق و هویج باشه، یعنی ما باید هر دوشو داشته باشیم، هم چماقه رو داشته باشیم بگیم آقا اگه این بشه این کارو میکنیم این کارو میکنیم، هزینه برای شما داره، اینجوری نیست که رایگان بتونی رو ما فشار بذاری. از این ور هم باید من اگه شاید حالا هر جنجالی باشه ولی بخوام صریح صحبت کنم، اگه من باشم حتی اگر احتمال توافق با ترامپ رو خیلی ضعیف ببینم مذاکره میکنم. اگر طرف مقابل تو تیم ترامپ به این نتیجه برسه که آقا با ایران هیچ توافقی نمیشه کرد، از روز اول میره دنبال فشار. تو سوال بپرسم لطفاً. یکی این که گفتم این محل چیز میشه. نه اشکال نداره، میخوام دقیقش کنم اتفاقا. آره میخوام دقیق کنیم چون حالا هم مخاطبین دارن میبینن هم این بحثا رو ممکنه که کسایی که دارن تصمیم میگیرن هم ببینن و استفاده کنن. بریم پیش آمریکایی برای اینکه حسن نیتی نشون بدیم، یه لگدی به روس‌ها بزنیم، یه جاهایی وارد تنش با چینی‌ها بشیم که احساس کنن اول روکرد ایران عوض شده، تمایل به مذاکره با غرب نشون بدیم، اینا رو هم از دست بدیم، با اروپایی‌ها هم که دوچار اونجا مونده بشه. آره و توی وضعیت توی نقطه‌ای مثلا توی تابستون سال آینده ما یه دفعه نگاه کنیم نه روسیه و چین از ما حمایت می‌کنن، اون طرفی که با اروپایی قبلا وارد تنش شده بودیم و یه دفعه خودمون توی نقطه‌ای می‌بینیم که اسنپ هم دارن فعال می‌کنن، هیچ ابزاری هم نداریم، هیچ کی هم از ما حمایت نمی‌کنه. و اگر ترامپ بیاد من خودم فکر میکنم که فعال شدن مکانیزم ماشه خیلی محتمله. این مکانیزم ماشه 1.5 سال هم تا شروع برجام باقی مونده. اکتبر 2025 دیگه مهره که اگه بخوام فعالش کنن از شهریور باید بله حداقل چون فقط 30 روز پروسش. آره من فکر میکنم که سال دیگه این موقع اگه ترامپ رأی آورده باشه مکانیزم ماشه یا یک کشور یا هر 3 کشور اروپایی با هم فعال خواهند کرد و فشار رو به ایران بیشتر میکنن که بعد توی توافق خیلی گسترده تر بپذیرید. مهمترین ابزارشون. یعنی میگید اروپا به ترامپ کمک همراه خواهد بود برای پذیرش یک من نظرم اینه، متاسفانه فکر میکنم این اتفاق میفته. حداقل چیزی که من میگم اینه که ما از صبر استراتژیک در دوره ترامپ باید بریم به سمت ابهام استراتژیک و ممکنه بازی باخت بشه. من نمیگم که ما میتونیم یک کاری بکنیم که برد باخت به نفع ایران بشه و آمریکا ضرر بکنه، اما میتونی شما این تصویر رو برای ترامپ ایجاد بکنی که اگر اسنپ فعال بشه فضایی به وجود میاد که هر دوتامون ممکنه ضرر بکنیم. اگه من پایین بیفتم تو هم با خودم میکشم پایین. به نظرم خوشبینانه ترین حالت هر سه بزرگوار این بودش که ما بتونیم کنترل تنش رو ادامه بدیم. درسته. ما خیلی بدبینیم. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه شما مخاطبین عزیز تمامرخ. یکی از مسائل اساسی که ذهن بسیاری از ایرانیان رو درگیر خودش کرده و در انتخابات اخیر هم خیلی مورد توجه بود، مسئله مذاکرات، احیا یا عدم احیای برجام و این که به طور کلی ما چه سیاستی میتونیم در قبال این مسئله و حالا این چالش خارجی خودمون داشته باشیم بود. خب مهمترین اتفاقی که پیش روی ما قرار داره و بسیار اثرگذاره بر این وضعیت انتخابات آمریکا هستش، حالا چه خوشمون بیاد و چه خوشمون نیاد.
مسائلی که در انتخابات آمریکا مطرحه، اینکه حالا نظرات داخلی اونها چه هستش، مردمشون چی فکر میکنن، نخبگانشون چی فکر میکنن، این نامزد یا اون نامزد متاسفانه بر وضعیت ما اثرگذار هست و ما نیاز داریم که به شناخت خوبی از وضعیتی که اونجا برقراره برسیم تا اینکه بتونیم بهترین راهکار رو برای خودمون تصور بکنیم و طراحی بکنیم و اجرا بکنیم. خب این یک فرصت جدیده برای دولت کنونی که بتونه حالا با چینشی که داره انجام میده، با طراحی که میکنه، یک برنامه و یک راهکاری برای مواجهه با این وضعیت داشته باشه. سوالات مهمی در این باره وجود داره، اینکه چه نامزدی شانس بیشتری داره الان در انتخابات آمریکا که بخواد پیروز بشه، اینکه هر کمپین و یا نامزد چه موضعی در قبال ایران خواهد داشت و هر حالا حزبی که بخواد سر کار بیاد فضای ذهنیشون در مواجهه با مسئله ایران چه جایگاهی در نگاه آمریکایی به مسائل جهان داره و اینکه چه سناریوهایی پیش روی ماست و ما در مواجهه با اونها چیکار میتونیم انجام بدیم و چه کار باید بکنیم. فرصت بسیار کمی برای طراحی این مسیر وجود داره، چرا که مهمترین اتفاقی که پیش رو هست مسئله اسنپ بکه که 1 سال و 2-3 ماه نهایتاً تا اونجا فاصله وجود داره و ما باید براش طراحی و برنامه‌ریزی داشته باشیم. برای همین امروز در خدمت 3 مهمان گرامی هستیم: آقای دکتر سید حامد موسوی، جناب آقای مهدی خراتیان و جناب آقای دکتر مصطفی محمدی. و آقای مهدی خراتیان لطف کردن با وجود اینکه مریض احوال بودن قبول کردن تشریف آوردن در جلسه، اما ما به دلیل همین مسئله ابتدا در خدمت ایشون خواهیم بود، سوالاتمون رو میپرسیم و بعد ایشون تشریف میبرن و ما با 2 مهمان دیگه بحث رو انشالله ادامه خواهیم داد. جناب خراتیان، حالا ما 3 حوزه کلی داریم که میخوایم درباره‌اش صحبت بکنیم. من فقط حوزه کلی رو عرض میکنم و حالا بعد سوالات جزئی رو در خلال صحبتی که داریم از خدمتتون میپرسم. بحث اصلی اول اون ارزیابی وضعیت انتخابات آمریکاست و حالا با این سوال محوری که شانس چه کسی واقعا بیشتر الان برای پیروزی در این انتخابات. سوال دوم درباره روابط بین‌الملل و حالا معادلات قدرت‌های بزرگی که گره خورده در واقع سرنوشتشون به انتخابات آمریکا، معادلاتی که بر سرنوشت ایران هم همزمان موثره. و محور سوم درباره پرونده ایران در انتخابات آمریکاست، یعنی مواضع حالا هر کمپین، هر نامزد نسبت به ایران و سناریوهایی که اونها در قبال ما دارن و کاری که ما در مواجهه با اون میتونیم بکنیم که حالا ما در خدمت شما هستیم تا نظراتتون رو بشنویم. سلام عرض میکنم، ببخشید خلاصه در خدمت. ببینید دینامیک انتخابات آمریکا الان خیلی پیچیده است و خب مستحضرید که آقای ترامپ وقتی یه مدتی اومد خب از آقای دسنتیس عقب افتاد به شدت، بعد از ماه اکتبر خب یه خیز خوبی برداشت از حالا اول که خب تو ماه ژانویه 2023 از آقای دسنتیس جلو زد، دسنتیس رو تقریبا کنار گذاشت، چون بعد از انتخابات نوامبر 2022 وضعش خیلی خراب بود. آقای ترامپ تقریبا همه میگفتن که آقای دسنتیس میشه، ولی خب بعد از ماه ژانویه 2023 ایشون خیزش رو برداشت، بعد تو ماه اکتبر از آقای بایدن زد جلو، یه فاصله زیادی بین اینا ایجاد شد تو نظرسنجی‌ها. بعد از سخنرانی کنگره سخنرانی بایدن در بله سخنرانی کنگره آقای بایدن ورق برگشت، چون ایشون خوب صحبت کرد، پاسخ بسیاری از شبهاتون در مورد گیجی و منگی و ایناش داد. بعد تقریبا فاصله ها کم شد تا رسیدیم به یه سری اخبار بد اقتصادی تو اقتصاد آمریکا. اونجا باز یه چرخشی به وجود اومد، بعد دوباره وضع بهتر شد، بعد رسیدیم به این مناظره فاجعه آمیز آقای بایدن که خب یه شورشی در حزب اتفاق افتاده، در درون حزب دموکرات که به هر حال یه عده با ایشون دست به یقن. حالا بزرگان حزب سعی کردن کنترل کنن، البته که پشت پرده چی کار میکنن محل بحثه. آقای گوین نیوسام خب محکم پشت ایشون در اومد، خانم کامالا هریس پشت ایشون در اومده. البته بعضیا میگن کامالا هریس پشت پرده ممکنه کارایی بکنه، فعلا مشخص نیست. خود آقای باراک اوباما چیز کرده، پشتش در اومده یا پشتش در اومده گنده‌های با نگاه انتقادآمیز
من ندیدم انتقادی بکنه، من ندیدم. ولی از اون طرف خب نیویورک تایمز به شدت دست به یقه است با ایشون. آقای تام فریدمن مقاله نوشت و گفت به هر حال ایشون باید بره، علاوه که رفاقتی بین اینا هست. ولی خب تلقی من این هست که گزینه‌ای وجود داره برای جایگزینی با بایدن، گزینه واقعی. ببین گزینه‌ها همه تو نظرسنجی‌ها عقبن از آقای یعنی نمیتونن چیز بشن. مضافه اینه همه رو کاغذن. ببینید آقای بایدن یه مسیری با آقای ترامپ اومده دیگه، هر دو طرف هرچی برگ داشتن علیه هم رو کردن. پرونده هانتر رو نمیدونم گیجیشو نمیدونم هرچی که بلد بودن رو کردن. حضرات جدید حضرات جدید بیان هر کدوم یه پرونده قطوری دارن از مسائل رو نشده و اینها و اینا نظرسنجی رو کاغذه. یعنی موج تخریب شروع بشه تو ماه بالاخره همین جولاییم دیگه، بعد آگوست داریم، سپتامبر داریم، اینا بالاخره کمپین آقای ترامپ برنامه. کامالا هریس که یه لقمه چپه به نظر من برای خود ترامپ، هم یه فیلمی ازش اومد بیرون گفت که کامالا هریس لوله می‌کنیم مثلا که هیچی. گوین نیوسام یه مقدار چیزتره، ولی خب گوین نیوسام تا حالا چند بار گفتن بهش و اینا، حتی رفت میشیگان براش تبلیغ کرد چون گزینه 2028 گوین نیوسام و اون میاد برای این موضوع. ولی برداشت من اینه که آقای بایدن داره سرکوب میکنه. چند تا بالاخره با ABC صحبت کرد، چند تا سخنرانی قرایی بکنه و بالاخره تو ویسکانسین هم رفت خودش که جبران میکنه مثلا. بعد خب ژیل بایدن خیلی محکم پشتشه، مخالفه، نمیذاره. بعد خب ژیل بایدن یه چیز دیگه، یه رکنیه تو کمپین آقای بایدن و یعنی یه همچین همسری با همچین قدرتی. این نقطه ضعف آقای ترامپ برعکس که اصلا ملانیا معلوم نیست کجاست. تازه وقتی هم بود با مجسمه ابوالهول خیلی فرقی نداشت، یعنی بگیم مثلا نقشی داشت و فلان اینا. ولی ژیل بایدن اصلا بلافاصله بعد از مناظره بعدی که داشتن همچین محکم اومد پشت این بنده خدا. یه سوال بپرسم من تو این زمینه و وارد فضای بعدی بشیم، اونم اینه که در کمپین اون سمت این اقبال نسبت به ترامپ چرا وجود داره؟ یعنی کسی که پشت سرش بحث دادگاه‌ها وجود داره، ابزار فشار بحث‌ها خیلی مفصل. ببینید خلاصش میخوام بگم کمپین آقای ترامپ تو بحث فاندرایزینگ عقب بود تا اینکه توی این 2 ماه اخیر پول زیادی وارد کمپین ایشون شد. چه طریقی؟ بحثش مفصله. مثلا خانم میریام آدلسون اومد پشتش. خب آدلسون یه آدم مهمیه. بعد دلیلش چی بوده این کسایی که اومدن؟ ببینید بعد از محکومیتشون تو دادگاه هاشمانی یه عده اومدن پشت ایشون. دقیقاً نمیتونم دلیلشو بگم. به هر حال آقای ملون اگه اشتباه نکنم، تیموتی ملون اومد پشت ایشون، 50 میلیون دلار جیرینگی ریخت به حسابش و بعد آدلسون حرف از 100 میلیون دلار میزنن. دیروز خبر پولیتیکو بود که 61 میلیون دلار فقط اومده فعلا همین سبز تبلیغات ضد بایدن شده و اینا. یعنی کمپینیشون بعد از مدت ها عقب بودن تو بحث پول و اینا چیز شد. اما آقای ترامپ یه مشکلی داره که هنوز بالقوه از بالفعل نشده. اگه بالفعل بشه پوست کلهشو میکنن و اون بحث چیزه، بحث رأی دادگاه این سوپریم کورت که رأی داد. ظاهرش این بود که ایشون چیز شده، مثلا محکوم شده. نه یعنی که سوپریم کورت خب اولا کش داد که خب این یه محکوم نشده بود، چیز شده. آره سوپریم کورت کش داد تا آخرین روز که میتونست دیگه رأی بده، دیگه رأی داد. بعد خب اونجا هم تو متن گفته که ایشون بابت اون سمت‌های، بابت اون کارهایی که تو حوزه ریاست جمهوریشه ایشون مسئولیت داره. اما شما متن که دقیق می‌خونید متوجه میشید که تو متن گفته خب مسئولیت مطلق، مسئولیت نسبی و سه چیزا مسئولیت نداره. بعد اونجایی که مسئولیت نسبیه ارجاع داده به خانم تانیا چوتکا، رئیس دادگاهی که قبلا ایشون توش بود و اینا. یعنی پرونده باید برگرده تو همون دادگاهی که خانم چوتکا اونجا منتظره با چاقو خلاصه پوست کله های ترامپو بکنه. اونجا گفتن که خانم چوتکا باید تصمیم بگیری که ایشون در چه زمینه‌هایی مسئولیت داشته، چه مسئولیت مسئولیت نداره.
پس یه سناریوی بسیار جدی مطرحه که یه سری هیرینگ تشکیل میشه قبل از نوامبر که این سناریو اگر محقق بشه شهودی به دادگاه فراخوانده میشن، به جمله آقای مایک پنس. یعنی متن صریح سوپریم کورت اینه که مایک پنس فقط گفتگوهای آقای ترامپ و دادستان کل مشمول چیز شده. آقای مایک پنس میاد میره تو دادگاه، دستش میذاره رو انجیل، هرچی تو این رسانه ها گفته دوباره میگه و این ضد ترامپ خواهد شد. خب میگم معاون اولش داره علیه شهادت میده، اونم کی؟ تو ماه سپتامبر یا احتمالاً اکتبر. یه نظریه جدیه. هنوز خانم، من خبرها رو چک کردم، هنوز خبری از خانم تانیا چوتکان نیست. یعنی نه جک اسمیت حرفی زده که دادستانه، نه خانم تانیا چوتکان، ولی به نظر میاد پس من اینطور برداشتم اشتباه بفهمم، در نظر شما تنها چیزی که ممکنه به کمپین ترامپ الان یه ضربه‌ای وارد بکنه، ضربه قابل توجه، این مسئله است. برداشت من اینه که بله. البته بگم الان تو نظرسنجی اخیر بلومبرگ هم فاصله آقای بایدن و چون بعد از چیز یه موجی شد تو نظرسنجی که نیویورک تایمز داشت و اینا، فاصله زیاد شد. بلومبرگ آخرین نظرسنجی جدی که اومد مال همین پریروزه اینه که تو بتل استیتا یا اون سوینگ استیتا فاصله بایدن و آقای ترامپ کم شده، در کمترین فاصله رو پیدا کرد. ترامپ بیشتره، ولی ترامپ هنوز بیشتره. وارد فضای دوم بشیم، شما مسائل اصلی روابط بین‌المللی که گره خورده به انتخابات آمریکا رو چی میدونید؟ خب مشخصه دیگه، بالاخره الان آقای ترامپ بیاد، نگرانی های در ناتو هست. خب نسبت خب جنگ اوکراین رو خیلی ایشون موضع گرفته که من سریع جمع جورش میکنم و اینا، به همین خاطر خب برای اینکه یه مقدار مدیریت بکنن آقای مارک روته رو معرفی کردن به عنوان دبیرکل ناتو به جای آقای ینس استولتنبرگ، که ایشون چون با آقای ترامپ رفیقه و اینا، ناتو از هم نپاشه، یعنی نترکه. بعد با اون رفاقتی که داره ایشون بیاد مثلا جمعش کنه. بعد خب ولی خب بالاخره پرونده اوکراین یه تغییرات مهمی توش اتفاق میفته که چیزه. لذا بعضی از کشورهای اروپایی آماده شدن برای اینکه خودشون، حتی یعنی لندن مثلا، من دیروز دیدم نخست وزیر فکر کنم لهستان بود میگفت ما الان سهم چیز دفاعیمون رو از GDP به 4% رسوندیم. مثلا عدد خیلی بالاییه. ناتو 2% دیگه، ولی اینا 4%. یعنی بعضی از کشورهای اروپای شرقی و چیز به نظرم دارن آماده میشن که لازم شد بدون ترامپ هم ادامه بدن. کار بسیار دشواریه. بعد ولی به هر حال آمریکایی‌ها فشار شدیدی خواهند آورد در صورت حضور آقای ترامپ برای تمام شدن جنگ و این به نفع آقای پوتین محسوب میشه. تو پرونده چین تغییر رویکردهایی به نظر من به وجود میاد. یعنی اون فشارهای نظامی و ژئوپلیتیکی مقدار تعدیل میشه، فشارهای اقتصادی اضافه میشه. به نظر میاد اینجوری باشه. این آقای متیو پاتینجر یه صحبتی داشت که چون مشاور ایندو پاسیفیکی آقای تیم آقای ترامپ بود، با آقای فرید زکریا صحبت میکرد، من گوش میکردم. فرید زکریا ازش پرسید که شما نظرت چیه؟ گفت که ترامپ هم ادامه میده، یعنی تو حوزه چین فرقی نمیکنه و ایشون همین راه میره که بایدن رفت. بایدن هم همون راهی رفت که ترامپ رفت، یعنی تغییر محسوسی، چون یه چیز دو حزبیه تقریبا پرونده چین اونجا و نمیخوان تغییر اساسی بده. خب تو جنگ غزه و معاملات منطقه‌ای و اینا خب فشار رو ما بیشتر میشه طبیعتاً. به نفع نتانیاهو، اگر نتانیاهو تا اون موقع مونده باشه و به هر حال تا حالا که موفق شده بالاخره چسبیده به صندلیش ولش نمیکنه، به هر حال تا حد خوبی به نفع آقای نتانیاهو هست اومدن آقای ترامپ. و آنچه که حالا تو بحث ابر معامله عادی سازی ما می‌خواستیم اتفاق بیفته تو دوره ترامپ، اگر تو دوره بایدن اتفاق نشد، دوره ترامپ حتما اتفاق احتمال میفته. حالا به اسم ابراهیم نمیگن الان به اون معنی، به نوعی امتداد اون پروژه است، ولی بله همون پروژه‌ای که آقای ترامپ شروع کرد آقای بایدن ادامه داد و اینها. ولی خب فکر میکنم دارن تیم دموکرات‌ها فشار میارن که این طرف بشه، چون تو سنا ممکنه، یعنی آقای بن سلمان یه نگرانی داره که دموکرات‌ها
اگه تو دوره ترامپ اون همراهی که الان ممکنه داشته باشن نداشته باشن. یعنی ممکنه اصلا اون تریتی که میخوان تو حوزه دفاعی با آمریکا یا بالاخره رئیس سنا رو میخواد دیگه و این شرط عادی سازی سعودی هست، اونو دموکرات ها ممکنه در صورتی که چیز نشه همراهی نکنن موقعی که باید شاید. حالا فیها بحثون. حالا خب این پرونده تقریبا هر ستاش به مسائل ایران هم ربط داره، یعنی چه اون پرونده خاورمیانه این چه روسیه و چین. جداگانه هم خود پرونده ایران یک مسئله است در انتخابات آمریکا. حالا هم ما خیلی متأثریم ازش، شاید اثر خاصی هم برش نداشته باشیم، ما نتونیم کاری کنیم که بر انتخابات آمریکا مؤثر باشه، اما وضعیت اونجا بر ما مؤثره. ارزیابی شما از موضع هر کمپین و هر نامزد الان نسبت به مسئله ایران چیه؟ برای ما تفاوتی میکنه یا اینکه باز حالا تو جمهوری خواه که تکلیف روشنه به نظر من دیگه. خانم آدلسون هم اومده پشت آقای ترامپ و بالاخره اومدن یه آدمایی مثل این تیپ آدما پشت ایشون، یعنی که یعنی ما ایران تو دیدگاه ترامپ ذیل پرونده اسرائیله، لذا پرونده جداگانه ای نیست. یعنی که ما دیگه باید هر اتفاق میفته نظر تل‌آویو تعمیم باید بشه کاملا دیگه تو اون نگاه. لذا بسیار بعیده که تو دوره‌های ترامپ بشه معامله ای کرد اتفاق عجیبی بیفته و اینها، مخصوصا بعد از شوک 7 اکتبر که دیگه اسرائیلیا خیلی سفت‌ترن و این حرفا. اما در مورد بحث دموکرات‌ها باز پیچیدگی هایی هست. این طرف انتخابات که هیچ، مثلا دیروز هم آقای جان کربی صحبت کرد و دیدید احتمالاً دیگه صحبتی کردن تقریبا گفتن اینجوری و اونجوری و گفت نه دیگه طبیعی هم بود. مثلا الان توی وضعیتیه که حزب دموکرات که اسم پرونده ایران بیاری میگی برو ته صف. حالا ممکنه پشت پرده ادامه بدن با ما، ولی کار گنده و حرف بزرگ و این حرفا انشالله بعد نوامبر، تازه بعد نوامبر هم به خیلی چیزا بستگی داره. ببینید الان توی اسرائیل یه بحثی مطرحه، من جدیداً میبینم مثلا آقای آویگدور لیبرمن صحبت کرد، گفتن آقا مثلا جنگ غزه اینا چطور و فلان اینا، زود گفت ایران، تکلیف ایران باید معلوم بشه. و قبل از اون صحبت آقای نتانیاهو راجع به اینکه گفت به ما سلاح نمیدن آمریکایی‌ها عصبانی شدن. بعد یه جلسه قرار بود راجع به ایران، به طور خاص راجع به ایران قرار بود بین دو تا گروه تشکیل بشه، این جلسه رو کنسل کردن. بعد خبر اومد که این جلسه برقرار میخواد بشه. به نظر میرسه که اسرائیلیا دارن فشار میارن با آمریکایی‌ها که اگر شما میخواید ما تو طرح‌های منطقه‌ای شما همراهی بکنیم، باید راجع به پرونده ایران بشه که جدی ما با هم صحبت بکنیم. و اینو جدیداً در ادبیات اسرائیلیا من خیلی میبینم که راجع به ایران مطلب مینویسن که ایران اصل داستان ایران است. و آقای مایک جانسون هم دیروز دیدم تو هودسون یه صحبتی کرده بود، دوباره محور شرارت رو مطرح کرده بود که رهبرش چینه و ایران و کره شمالی و کوبا و روسیه و اینا ذیل اینن. لذا بحث اینجاست که بحث ایران تو حزب دموکرات بعد از انتخابات بستگی به این داره که قبل از انتخابات بین اسرائیلی ها و آمریکایی ها توافقی اگر جدی صورت بگیره که به کمپین آقای بایدن کمکی بکنه در انتخابات، یعنی توافقی بشه، اتفاقی بیفته که مثلا فرض کنیم مثلا بحث عادی سازی دم انتخابات اعلام بشه، یه مومنتومی تو حزب دموکرات در نظرسنجی ها در حد محدود، البته چون سیاست خارجی ظرفیت کمی داره برای اصلا. آره یعنی تو بحث اهمیت برای مردم آمریکا اول اکونومی، بعد اکستریمیسم، بعد نمیدونم کرایم، بعد بحث نمیدونم ابورشن، همینجوری میایم پایین میرسه مثلا رده ششم اینا مثلا با 4% میرسه به کانفلیکت و وار و این حرفا. نمیگم مهم نیست، ولی اونقدر که ما ایران اون جایی اثر داره که اثر اقتصادی بر داخل آمریکا داشته باشه. آره
البته از لحاظ این که به هر حال توافق سعودی اسرائیلی خبر چیزه، اگه نزدیک انتخابات اعلام بشه یه پوشی ایجاد میکنه برای آقای بایدن و به هر حال میتونه یک کمکی بکنه بهش. اگه این باشه ممکنه بعد از انتخابات ما باز بریم سراغ آمریکایی جواب سربالا به ما بدن. یعنی چون معامله این طرف ما با محقق شده که یکی از شروطش ایران بوده و مثلا چیز بشه و اینا، ولی باید صبر کرد دید. به هر حال دست آقای بایدن بعد از انتخابات ممکنه بازتر باشه اگه بایدنی در کار باشه و بالاخره اینها دستش بازتر باشه برای اینکه بتونه کاری با ما انجام بده. ولی باز در قطعا این حزب دموکرات سال 2015 نیست. یعنی دوستانی که حالا وعده هایی دادن راجع به هر حال معامله و این حرفا باید دقت داشته باشن که این حزب دموکرات اون حزب دموکرات نیست. به 1001 دلیل شرایط خیلی پیچیده تره. حالا ما میتونیم از طریق پروگرسیوهای حزب که حالا مخصوصا تو قضیه زندگی آزادی اینا به ما بدبین شده بودن دیگه، حالا چون دولت عوض شده این دولت میتونه بگه خب اون دولت بود به ما چه، ما اومدیم مثلا. و خب اونا تو پرونده اسرائیل با ما بعضیشون همراهی دارن. شما تو رأیی که به لوایح 4گانه بود یه لیستی اومده بود بیرون، مثلا شما میبینید که مثلا آکوزیو کورتز و مثلا رشید طلیب و اینا بالاخره اینا منفی دادن. حالا بخشی از پروگرسیو هم هستن که کاملا اون مثلا آی فترمن میگه من پروگرسیوم ولی در دیوار اتاقش پر از این عکس گروگانای اسرائیلیه، یعنی صبح تا شب لبیکی‌های اسرائیل میگه. ولی حالا میخوام بگم اون به کنار، ولی بعد از پروگرسیوهای حزب میتونن ظرفیت دارن برای اینکه مثلا از طریق اونا الیزابت وارن و برنی سندرز و اینا مثلا شاید بشه باشون کاری کرد. ولی میگم باز خیلی مسیر پردست‌انداز و پرپیچ و خمی است برای اینکه بشه با اینا کاری کرد. دست شما در نکنه، ممنون از لطفتون. حالا ما دوست داشتیم که بیشتر در خدمتتون باشیم و در بحث، ولی کن سلامتی شما برامون ارجحه. ممنون که لطف کردید. شما جناب موسوی، من برمیگردیم به همون مسئله اولمون. من از شما خواهش میکنم که بفرمایید نظرتون درباره وضعیت فعلی انتخابات آمریکا چیه و به نظر شما همینجوری که به نظر میاد یعنی شانس ترامپ برای پیروزی بیشتر هست یا اینکه ممکنه تغییر ناگهانی در وضعیت داشته باشه؟ خواهش میکنم. به نام خدا عرض به خدمتتون که اولا نزدیک به 4 ماه هنوز مونده تا انتخابات و ممکنه خب اتفاقای مهمی پیش بیاد تو این 4 ماه. ما داریم راجع به وضعیت فعلی صحبت میکنیم. در حال حاضرم اختلاف خیلی جالبه بین این که یعنی بین آدم‌های متخصص این حوزه که کی میبره. یکی از معروف ترینشون آلن لختمن که استاد دانشگاه امریکن یونیورسیتی که شاید بشه گفت معروف ترین کسیه که پیش بینی میکنه انتخابات‌های آمریکا رو، بهش اصطلاح میگن نوستراداموس انتخابات آمریکا، که از سال 1981 یعنی بیش از 40 سال پیش یه سیستمی طراحی کرده بر اساس 13 تا فاکتور میگه کی میبره و از اون موقع تا الان 10 تا انتخابات بوده، 9 تا رو درست گفته. اون یکی هم که اشتباه گفته انتخابات 2000 بود بین کلا دعوا بود. بله الگور و بوش پسر که خودش لیفتمن میگه اشتباه نگفتم، خب اون انتخابات تقلب شد. ایشون خیلی جالبه که میگه بایدن میبره و حتی بعد از این مناظره همچنان میگه بایدن میبره و خیلی داره تو همین یه هفته در روز خیلی مصاحبه کرد که بایدن انصراف نده، اصلا ناامید نشید. نکته جالب راجع به سیستم ایشون اینه که اصلا مبتنی بر نظرسنجی نیست. یعنی یه سیستم 13 گانه داره، هر کاندید 7 تاشو بتونه بیاره از اون 13 تا میگه که برده و میگه که بایدن میبره. من به شخص موافق نیستم، یعنی فکر میکنم که شانس ترامپ بیشتره. ما اگه بخوایم یه ارزیابی دقیق تری به این موضوع داشته باشید، ببین نظام انتخاباتی آمریکا چون بر اساس الکترال کالجه و ایالتیه خیلی متفاوته با انتخابات های دیگه. یعنی از این 50 تا ایالت تو 48 تا ایالت، یعنی بجز نبراسکا و مین، تو 48 تای دیگه سیستم وینر تیکس آله، یعنی هر کاندیدی اون ایالت رو رأی بیشتری بیاره کل الکترال کالج اون ایالت رو میگیره و فرقی نمیکنه با 51% باشه یا با 99%، یعنی تأثیری نداره.
این باعث میشه که تکلیف خیلی از ایالت‌ها از قبل از انتخابات مشخصه. مثلا میگم ایالت واشنگتن بلو استیته و میدونن که میبرن. کالیفرنیا با یکم درجه اطمینان کمتر، ولی کالیفرنیا هم میدونن بلو استیته. بر همین اساس کالیفرنیا که 54 تا دلگت داره توی انتخابات بعدی از 538 تا، کالیفرنیا از همه بیشتر داره. قبلا 55 و الان کردن 54 تا داره. تو 2020 از 2 تا کاندید یعنی بایدن و ترامپ هیچ کدومشون یه دونه سفر انتخاباتی به کالیفرنیا نداشت. تکلیفش معلومه. و ایالت هایی که سرش دعواست که یا بهشون سوینگ استیت میگن، بتل گراوند استیت میگن، تاساپ میگن، تو اینا مثلا یه نمونهش که پنسیلوانیا بود، 2 تا کاندید تو انتخابات قبلی 54 بار سفر داشتن. یعنی میخوام بگم که دعوا شخصا نه 54 تا سفر شخصا، جمعش البته 2 تا کاندید. میخوام بگم که دعوا سر اون ایالت‌های کلیدیه. ببین آخرین آماری که من دیدم که تو بحث نظرسنجی و 272 اومده تقسیم بندی کرده، ریپابلیکن ها، ترامپ از 538 تا الکترال کالج 219 تا تقریبا قطعی الان داره. بایدن 182 تا داره. میمونه چقدر این وسط؟ 137 تا. ترامپ برای اینکه ببره از این 137 تا فقط 51 شو دیگه نیاز داره. یعنی از این ایالت‌های باقی مونده 51 الکترال کالج ببره برده. حالا ما الان 6 تا بتل گراوند استیت داریم: نوادا، جیورجیا، اریزونا، پنسیلوانیا، ویسکانسین، میشیگان. تو 3 تای اول برده ترامپ تقریبا باز خیلی جلوست ترامپ، یعنی اونها هم سان بلت استیتن، سادرن استیتن، شانسش پایینه. تو 3 تای دیگه بایدن وضعش تو ویسکانسین خوبه. اونی که جناب خراتیان گفت آخرین نظرسنجی مورنینگ کانسالت با بلومبرگ انجام داده نشون میده که یه کوچولو بایدن جلو افتاده تو ویسکانسین. پنسیلوانیا و میشیگان اوضاعش به نظر من خوب نیست. پنسیلوانیا که عقب، میشیگان خیلی جالبه. میشیگان هم 15 تا الکترال کالج داره، یه ایالت کلیدیه. یعنی خیلی تو تیم بایدن میگن اگه بخواد بایدن ببره حتما باید میشیگان رو ببره. میشیگان یک جمعیت قابل توجهی عرب و مسلمون داره، بیش از 200,000 تا. پس رأی مسلمان‌ها مهم شدن. خیلی مهم شده. تو انتخابات قبلی تو 2020 میشیگان رو بایدن با 150,000 رأی برد. ببین الان یه شهر دیربورن بالای 110,000 تا جمعیت مسلمونشه و توی پرایمری همین 2 ماه پیش بالای 100,000 تا رأی تو خود پرایمری آن کامیتد دادن، یعنی رأی ممتنع دادن با اینکه فقط بایدن کاندید بود. یعنی به خاطر نارضایتی از دولت در ماجرای غزه صراحتاً. و انقدر بایدن سعی کرد با اینا جلسه بذاره تیمش و اینها. بحث این نیست که اینا برن به ترامپ رأی بدن، اون خیلی بعیده، ولی بحث اینه که نمیان رأی بدن و میشیگان رو میبازه. واسه همین بایدن میگم شانسش خیلی سخته. یعنی بخواد این از این 6 تا ایالت باید ببره این ایالت ها رو، وضعش خیلی خوب نیست. بحث کنار کشیدنش هم ببینید یه اتفاقی که افتاده، طرفدارای بایدن اومدن گفتن آقا یه دونه مناظره رو حالا خراب کرد، اشکال نداره، حالا بالاخره. نکته اینه که دموکراتیک نشنال کانونشن حدود 5 هفته دیگه از 19 تا 21 آگوست توی شیکاگوست. مناظره بعدی که یه 10 سپتامبره، یعنی تکلیف کاندید دموکرات 5 هفته دیگه باید قطعی روشن شه تا قبل از مناظره دوم. ما مناظره دومی نداریم که بایدن اینجا جبران کنه. چالش اینه اگر بایدن بمونه که خب میبینیم وضعش خرابه، اگه بایدن نمونه چون دعواست، شوخی میکنم میگم بایدن حاضر نیست به نفع جبهه انقلاب کنار بکشه. اگر کنار نکشه مشکل اینه که اجماعی وجود نداره سر اینکه کی کاندید شه. یعنی کامالا هریس اون گزینه خیلی طبیعیشه، ولی کامالا هریس خیلی آسیب پذیره، فرصت خیلی کمه. انتخابات آمریکا انتخاباتی نیستش که شما 2-3 ماهه بتونی از تو لپ لپ اینجوری بیاری بگی این کامالا هریس رو بهش رأی بدید. حالا یعنی الان این بایدن کلی تو چند ماه اخیر فقط کمپین کرده. گزینه‌های دیگه هم اختلافیه که همین آلن لیختمن مثلا تو مصاحبهش با CNN گفت بدترین حالت اینه که تو اون دموکراتیک نشنال کانونشن 5 هفته دیگه تو شیکاگو دعواشه.
یعنی اگه دعواشه یه سری بگن بایدن باید کنار بکشه، یکی بگن نمیکشه، آمار مرددا و همین اینا میره بالا، اوضاع رو خراب میکنه. بر همین ترامپ وضعیتش خوبه مگر اینکه یک اتفاقات خیلی خاصی بیفته. من ببخشید خیلی سریع چیزم بگم، بحث دادگاهی. ببینید سوپریم کورت اون حکمی که داد دو بخشه، یه بخشش اینه که آیا ترامپ میتونه دادگاهی بشه سر کارهاش، که همونجور که آقای خراتیان گفتن بله میتونه، ولی نظرسنجی‌ها نشون میده که 67% مردم آمریکا براشون مهم نیست که اصلا محکوم بشه یا نشه ترامپ. این باقی موندهش هم توجه داشته باشید، این 33% عمده قریب به اتفاقشون دموکراتن که آلردی به بایدن رأی میدن. جالبیش اینه تو حزب جمهوری خواه آدما گفتن اگر محکوم شه بیشتر طرفدارش میشیم. حالا اینم خودش جالبه که چطور. بخش دومش اینه که آیا بعضی ایالت‌ها میتونن جلوی ترامپ رو بگیرن که اصلا نیاد جزو کاندیدها، که اون رو سوپریم کورت گفت نه ایالت‌ها نمیتونن، برای همین دیگه نمیشه جلوی ترامپ رو واسه کاندیداتوری گرفت. نامزد هستش، نامزد هست، واسه همین میگم شکستش تو شرایط فعلی دشواره. پس از نظر شما کل این مسئله دادگاه هیچ اثری بر کمپین ترامپ نمیتونه داشته باشه؟ اونایی که متخصص نظرسنجیان تو آمریکا میگن مگر اینکه بیفته زندان که احتمالش ضعیفه، یعنی سر این اتهام هایی که هست، اتهام ها و با توجه به اینکه قبلا زندان نرفته احتمالش خیلی ضعیفه. تو این عددی که گفتم 67% میاد رو حدود 52%. موقعی که بهشون میگه آقا زندان بره چی؟ میدونی که زندان هم بره باز میتونه کاندید شه طبق قانون اساسی آمریکا، ولی یه بحثه که خب چطوری از تو داخل زندان بچرخونه دولت رو. و حتی خوندم که تیم حفاظتش خیلی به تکاپو افتادن که اگه زندان میفته ما حفاظت رو چطوری اونجا سیکرت سرویس حفاظت رو چطوری انجام بده. جناب محمدی در خدمت شما هستیم. با همین فضا شما چطور می‌بینید فضای داخلی انتخابات آمریکا رو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوارم که بحثایی که اینجا میشه مفید باشه و وقت بیننده‌ها رو تلف نکرده باشه. ببینید ترامپ 2020 هم اگر به بایدن باخت حاصله اتفاق بود، یعنی اگر کرونا رخ نداده بود و اگر مدل رأیگیری تغییر پیدا نکرده بود، رأیگیری پستی نشده بود، ترامپ برنده بود تو اون انتخابات هم. حتی شما نگاه بکنید در پاپیولار ووتش نسبت به انتخابات قبلی رأی بیشتری کسب کرده و رکورد رؤسای جمهوری خواه رو توی پاپیولار ووت زده و تو اون ایالتایی هم که آقای دکتر هم گفتن سوینینگ استیت ها با یه اختلاف خیلی چند هزار تایی تو بعضی از ایالت‌ها باخت که جبرانش براش خیلی کار سختی نیست. یعنی اگر یک بار بایدن شکست داده ترامپ رو، به این معنی نیست که دوباره باز میتونه این کار رو انجام بده. ایالت چرخشی این انتخابات با ایالت قبلی هموناست دیگه. ولی همونجوری که گفتم مثلا تو جورجیا با 12,000 تا رای، تو آریزونا با 11,000 تا رای برده. اون طرف هم ببینید بایدن علیرغم اینکه تو حوزه سیاست خارجی و تو فضای بین‌المللی دستاوردهای قابل توجهی داشته، اما در سیاست داخلی با چالش‌های جدی مواجه بوده و حتی الان ما نگاه بکنیم تو بدنه سنتی که تو یک دو دهه گذشته به دموکرات‌ها رأی میدن، بین زنان، بین سیاه‌پوست‌ها، بین جوان‌ها، بایدن خیلی محبوبیتی نداره. یعنی بعضاً به خاطر بحران‌های بین‌المللی که وجود داشته، قیمت بنزین افزایش پیدا کرده، قیمت سوخت افزایش پیدا کرده، قیمت مواد خوراکی، هزینه اجاره مسکن افزایش پیدا کرده و اینها یه تورمی رو تو حوزه مسائل معیشتی برای مردم به وجود آورده که یه نارضایتی رو دامن زده. بعضی از مسائل مثل مهاجرت که تو این دوره یه آشفتگی عجیب و غریبی تو حوزه مهاجرت توی آمریکا رخ داده، اینها ضربه زده به اون در واقع چهره‌ای که بایدن داشته و وضعیت خوبی نداره. منم مثل آقای دکتر موافقم که تقریبا میتونیم ترامپ رو رئیس جمهور آمریکا بدونیم مگر اینکه یک معجزه‌ای در آمریکا رخ بده و یک اتفاق عجیب و غریبی تو این 4 ماه رخ بده که یکی از دوستان شوخی میگفتش که مگر اینکه ترامپ ترور بشه یا بمیره یا هر اتفاق دیگه‌ای یا از این جنس اتفاقات، وگرنه بر بین در واقع نامزدهای جایگزین بایدن هم که وجود داره ما کسی رو نمیبینیم که بتونه ترامپ رو شکست بده. ممکن هم از الان بعضی از گزینه‌ها محبوبیت بالایی داشته باشن، ولی مثل اتفاقاتی که تو دوره‌های قبلی برای بعضی از نامزدهای آمریکا اتفاق میفته، اینها تا قبل از ورود به کمپین تو نظرسنجی‌ها وضعیت خوبی دارن، ولی به محض اینکه وارد فضای کمپین میشن، یکی دو تا زد و خورد که اتفاق میفته، چند تا افشارگری که رخ میده، به سرعت افت میکنه تو نظرسنجی اون فرد و ممکنه ببازه. این ریسک خیلی بالایی داره برای دموکرات‌ها که بخوان بایدن رو جایگزین بکنن. از طرفی میدونن اگر بمونن شانسش برای پیروزی کم. ما به صورت معقول باید در واقع اگه میخوایم برنامه‌ریزی بکنیم و مسئله آینده ایران برام مهمه،
باید روی سناریوی بدبینانه در واقع تمرکز کنیم. سناریوی بدبینانه لزوما سناریوی نامحتملی نیست. ما نباید از واقعیت فرار بکنیم. بعضا توی ایران یک رویکرد وجود داره که چون میدونن کار کردن با ترامپ سخت‌تره، به لحاظ ذهنی نمیخوان رو بپذیرن که ترامپ ممکنه رئیس جمهور بشه. و ما دائما سعی می‌کنیم یک کرسی امیدی داشته باشیم، حتی تو تحلیل هامون این باعث میشه تو تحلیلامون یه سوگیری هم داشته باشیم، سوگیری شناختی که بگیم نه حالا ضعیف و نمیشه و اینها. ولی واقعیت اینه که ترامپ شانس خوبی داره. من یه نکته‌ای به غیر از این فضای کمپین ها میخوام درباره انتخابات آمریکا اشاره بکنم. اونم اینه که ببینید ممکنه این سوال وجود داشته باشه که ترامپ چرا با وجود اینکه جمیع رذایل اخلاقیه با این حال ولی تو آمریکا شانس بالایی برای پیروزی داره و چرا این اتفاق افتاده. ببین ترامپ مولود یه بستر سیاسی اجتماعی توی آمریکا. اگر ما به این بستر سیاسی اجتماعی توی آمریکا توجه نکنیم، اتفاقی که میفته اینه که مثل دور اول ترامپ رو به عنوان یک استثناء در آمریکا تلقی میکنیم و حتی وقتی میخوایم سیاست‌هاش رو تحلیل بکنیم میگه ما یه فرد دیوونه‌ایه و توی استراتژی‌هاش هم حتی مدمن تیوری رو به کار میگیره و یا خودشیفته است و خیلی از کارها رو در واقع به لحاظ شخصی و روانشناسی سعی می‌کنیم تحلیل بکنیم تا در واقع سعی بکنیم ترامپ رو بفهمیم. ولی واقعیتش اینه که حتی اگر شما مواضع این دولت رو هم نگاه بکنید، مثلا جک سالیوان یه تحلیلی داره درباره اینکه توی سخنرانی اخیرش یک دوباره اینو اشاره کرده که چرا ترامپ سر کار اومد. وقتی میخوان تحلیل بکنن که چرا ترامپ سر کار اومد، درباره یه روندی توضیح میدن که ظهور افرادی مثل ترامپ رو با شعارهایی که داره طبیعی جلوه میده. به این معنی که میگن ما در دهه 1990 و 2000 سیاست‌هایی رو به لحاظ اقتصادی و سیاسی در نظم بین‌المللی اتخاذ کردیم، رویکردی رو داشتیم که اون رویکرد یه تبعاتی رو بلافاصله توضیح سیاست خارجی ما داشت، ولی ما غفلت کردیم نسبت به این تبعاتش. اگه به صورت مشخص بخوام یه توضیحی بدم، این آمریکایی‌ها در دهه 1990 و بعدش تصور این رو داشتن که حالا دیگه بعد از در واقع فروپاشی شوروی، بعد از پایان جنگ سرد، اتفاقی رخ داده. اون اتفاق اینه که آمریکا تبدیل به هژمون شده و الان میتونه در هر جایی هر کاری رو در هر زمانی که میخواد انجام بده و فضا رفت به سمت این که به قرائت خود آمریکا کارهایی رو انجام داد برای اینکه ارزش‌های خودش رو گسترش بده، برای اینکه نظم اقتصادی جدید رو پایه بذاره. فضا به نحوی در واقع اتفاق افتاد که در بعد اقتصادی، در بعد سیاسی، حالا توضیح میدم، آمریکا رو دچار چالش‌های داخلی کرد. ببینید تو فضای اقتصادی رویکرد آمریکایی‌ها در واقع اقتصاد نئولیبرالی به این سمت رفت که رشد اقتصادی براشون اهمیت ویژه‌ای پیدا کرد. یعنی شرکت‌های آمریکایی برای اینکه بتونن سود بیشتری کسب بکنن، هزینه تولید خودشون رو کاهش بدن و بتونن تو رقابت تو فضای بین‌المللی از بقیه رقباشون جلو بزنن، ترجیح دادن که شرکت‌ها و در واقع تأسیسات خودشون رو از آمریکا منتقل بکنن کشورهای آسیای شرقی و این باعث شد که الان ما یه مناطقی توی آمریکا داریم که اینا قبل از این که مناطق صنعتی آمریکا محسوب می‌شدن، ولی این شرکت‌ها برای اینکه فقط هدکوارتر رو توی آمریکا نگه داشتن ولی تولید رو منتقل کرده به یه بخش دیگه برای اینکه هزینه تولید بیاد. بخش از کمپین ترامپ هم بر همین اساس. دقیقاً همین. وقتی این اتفاق میفته شما مواجهی با یه معضل بیکاری جدی توی آمریکا و اقتصاد لطمه دیده، نابرابری افزایش پیدا کرده. یعنی رشد اقتصادی در واقع رشد اقتصادی یه مزیت‌هایی ایجاد میکنه برای شما، حجم اقتصاد شما رو افزایش میده و درآمدهای ملی افزایش پیدا میکنه، اما تبعاتی که داره اینه که نابرابری اجتماعی افزایش پیدا میکنه و بیکاری تبدیل به یه معضل اجتماعی میشه. و در کنار این مسئله شما می‌بینید که آمریکایی‌ها همزمان با پدیده مهاجرت به صورت گسترده مواجهن، هم معضل هویتی آمریکا باهاش مواجهه، هم معضل فرهنگی داره، هم معضل در واقع نابرابری و بیکاری. اصلا کمپین اول ترامپ روی این مسئله در واقع روی این گزاره کلی سوار شده بود که ما در دهه 1990 و بعدش کارهایی رو کردیم برای دیگران خوب بود. خیلی استفاده کردن، چینی‌ها از همین فضا استفاده کردن، رشد پیدا کردن، اما ما دچار افول شدیم، قدرتمون ضعیف شد، مزیت‌های نسبی خودمون از دست دادیم و شعارش رو همین قرار داده بود که We make America Great Again. ما دوباره آمریکا رو بازسازی می‌کنیم، من با آمریکا قدرت میدم. این چیزی بود که گرفت و گفتش من صدای کسایی هستم که شنیده نمیشن، استابلیشمنت اینا رو کنار گذاشته، تو دیپ استیت صدای اینا شنیده نمیشه. شما درست هم هستین برداشت، یعنی اگه به عنوان ناظر بی‌طرف نگاه کنیم، واقعیت اینه که این رو به عنوان یه ترند حتی بین‌المللی میتونیم درباره تحلیل اینکه چرا راستا تو دنیا بروز میکنن، حتی درباره اینکه چپ‌ها تو دنیا، حتی تو آمریکا مثلا ظهور برنی سندرز رو هم حتی تا حدی میتونیم تو شعارهای تو یه جاهایی با هم دیگه مشترک هم بودن تو حوزه اقتصادی. به عنوان یه ترند بین‌المللی میتونیم به خصوص تو کشورهای غربی ببینیم که راستای افراطی امکان ظهور و بروز پیدا میکنن. یعنی یه تغییری در بستر اجتماعی و سیاسی این کشورها رخ داده
که پذیرای آدمایی مثل ترامپ هست که من میام و برخلاف در واقع رؤسای جمهور قبلی که براشون منافع استبلیشمنت مهم بوده، من منافع مردم برام مهمتره که نادیده گرفته شده و اون رویکردهایی که ما در نظم بین‌المللی داشتیم فضا رو به نحوی انجام داده که به کارها به ضرر مردم تغییر پیدا کرده. ترامپ اومد در واقع امریکا فرست رو تو این فضا مطرح کرد و یا اون رویکرد انزواگرایی، نئو انزواگرایی که داشت تو این فضا بود که من قرار نیست که پلیس ژاندارم جهان باشم، همه کاری بکنم. اولویت من آمریکاست. بقیه بازیگرای دیگه من قرار نیستش که هزینه ناتو رو من بدم. یعنی از اون رویکردهای مداخله گرایانه‌ای که تحت عنوان حتی مسائل بشردوستانه یا هر چیز دیگه در واقع پیش بودن، می‌بینید ترامپ وقتی سر کار میاد میگه من از جنگ‌های بی‌پایان، جنگ‌هایی که لزومی نداشته مداخله بکنیم، من از میام بیرون، سیاست خارجی پرهزینه رو کنار میذارم، متحدین ما دلیل نداره ما به خاطرشون بخوایم هزینه بدیم، اینا باید هزینه خودشون، هزینه دفاعی خودشون بدن. خاطر همین می‌بینیم متحدین آسیایی و اروپایی اینا اصلا دچار شوک میشن که چه اتفاقی توی آمریکا داره میفته، که نظمی که خود آمریکا ساخته، ائتلافایی که خودش ساخته، سازمان‌هایی که خودش ایجاد کرده، حتی نسبت به سازمان ملل می‌بینید این وضعیت رو داره که میگه من دیگه بودجه نمیدم، یا بعضی از ارکان سازمان ملل خارج میشه، بعضی از تعهدات رو به هم میریزه. اینا به این معنی نیست که ترامپ یه بازیگر دیوونه‌ایه که قبل از این چون اوباما به یه سری توافقات پیوسته، این به لج اوباما چون با این مشکل شخصی داره میخواد از این ائتلافا خارج، چون برجام رو اوباما امضا کرده این میخواد زیرش بزنه، یا هر کاری که اوباما کرد خروجی روایتش از کل مسئله است. آره، و این نکته که وجود داره اینه که معلومه که تیم بایدن همین رو پذیرفته و اصلا اینی که بایدن یه بخش جدی از تمرکزش گذاشت روی فضای نظم بین‌المللی و انطباق با این فضای جدید و اصلا اوایل شعارش رو اگر نگاه بکنید فارن پالیسی فور میدل کلاس بود، یعنی میدونستن که سیاست خارجی طبقه متوسط رو و طبقه ضعیف جامعه رو متاثر کرده و گفتن ما سیاست خارجی رو در واقع پیگیری خواهیم کرد، طراحی خواهیم کرد که بتونه به این قشر کمک بکنه. به این سمت هم رفتن، ولی خب بحران اوکراین، بحران‌های دیگه که در واقع رخ داد، عملاً باعث شد که نتونن به اون موفقیتایی که می‌خواستن دست پیدا کنن. عملاً من می‌خوام بگم بدون در واقع درک این بستر سیاسیه شاید ما نتونیم خیلی خوب معنای ترامپ، معنای ظهورش رو و معنای بعضی از سیاست‌هاش رو درک بکنیم. طرفداری ازش رو که چرا داره اینجوری ازش طرفداری میشه. نیاز داره سیستم آمریکا به چنین رویکردی، به چنین در واقع برنامه‌هایی، و این نیستش که آمریکا رو در واقع میخواد ببره به سمت انزوا. پروژه احیای قدرت آمریکاست، اما از طریق مکانیزمایی که اصطلاحاً الان دیگه بهش میگن در واقع رویکرد آمریکایی‌ها به خصوص حزب دموکرات از یه دگردیسیه که از رویکردهای نومحافظه‌کارانه به رویکردهای تقریباً رئالیستی داره میره و توی اونجا دیگه براش منافع اساسی از منافع مطلوبش جدا میشه، مسئولیت بیشتر برای متحدینش در نظر میگیره، از اینکه تو همه جا باشه، همه کار بخواد بکنه، از اینا فاصله گرفته و باید به این ابعادش هم در واقع نگاه کرد و تو تحلیل‌ها اینا رو هم مد نظر داشت. آقای موسوی، آیا دموکرات‌ها هم یه کلان روایتی دارن که دارن بتونن باش توضیح بدن برای طرفدار خودشون که در جهان داره چی میگذره، در آمریکا داره چی میگذره و چرا اون روایت؟ دموکرات‌ها تو این زمینه خیلی بیشتر مشکل دارن. ببینید الان خیلی از میزان رأیی که بایدن داره به خاطر افرادی که نمیخوان ترامپ بشه، نه به خاطر خود بایدن، و خیلی اصلا چهره محبوبی نیست. تو بحث روایت سازی هم خیلی مشکل داشته. شخصیه یا کلا دموکرات‌ها نمیتونن؟ به نظرم هم شخصی هم خود حزب جمهوری خواه همونجور که آقای دکتر گفتن یک بدنه رأی بسیار قوی ثابتی داره. این تو انتخابات 2016 ترامپ اومد اون جمله معروف رو گفت، گفت من میتونم تو فیفت اونیو یکی رو بزنم بکشم رأیم ریزش نمیکنه. راستم میگه واقعا، یعنی و واقعا برای خیلی از دانشمندان علوم سیاسی هم خیلی عجیبه که چرا این آدم انقدر طرفدار داره. یه چیز خیلی جالب حالا راجع به روایت که شما میگید، یکی از معروفترین جامعه شناسان آمریکا و حتی دنیا خانم آرلی راسو هوسچیلد که استاد دانشگاه برکلیه، این رفته 5 سال تو جنوب آمریکا زندگی کرده، یعنی کار میدانی کرده که چرا مردم از ترامپ خوششون میاد. بعد یه کتابی نوشته Strangers in Their Own Land، غریبه ها تو سرزمین خودشون. خیلی جالبه. میبینید هم آقای دکتر همین که داشت میگفت، خیلی از اینا اولا افراد سفید پوستن، تو شهرهای کوچیک زندگی میکنن، قبلا کارهای صنعتی و غیره داشتن که خیلی ها کارهاشون رو از دست دادن یا سطح زندگیاشون افت کرده، خیلی هاشون مذهبی و محافظه کارن. هوسچیلد میگه که اینها تو ذهنشون این بوده که آمریکا یه صفیه، ما هم تو این صفیم که کم کم داره نوبت ما میشه، یعنی اوضاع داره خوب میشه، ولی یه دفعه
یه سری لیبرال هم فوشه تو جنوب آمریکا، یه عده لیبرال اومدن یه سری آدم مهاجر رو دارن به شکل جرزنی وارد صف میکنن. یعنی ما که قرار بوده مثلا 2 سال بعد 5 سال بعد نوبتمون شه خونه بخریم چه کار کنیم، بله امریکن دریم رو داشته باشیم، الان اصلا صفو به هم ریختن و اینجا ترامپ ورود میکنه به عنوان یه مسیح، یعنی به عنوان یه سیویر. در حدی که هوسشیلد میگه که اینا معتقدن که ترامپ به خاطر ما داره اذیت میشه و آسیب میبینه، برای همین میگم دادگاه که محکومش میکنه تو جمهوری خواه بیشتر محبوبتر میشه، چون میگن که ببین دارن به خاطر ما پرونده سازی براش میگن. خودش که پولدار بود داشت کیفشو میکرد، گلفشو میکرد، ولی اومده که امریکا گریت اگین. و این یه روایت خیلی جدیه، یعنی شوخی بردانی. از اون ور یه سری ترامپ اصلا به نظر من آدم دیوانه ای نیست. این جیسن استنلی استاد دانشگاه ییل یه کتاب معروفی داره که فاشیسم میشه How Fascism Works، فاشیسم چگونه کار میکند. اومده دقیقاً در آورده که از چه المانهای فاشیستی و فاشیسم تو خیلی از جوامع میتونه رشد کنه. میگم جذابه. ترامپ کامل اومده این المان‌ها رو، از اولین اصول فاشیسم اینه که میاد میگه ما یه گذشته درخشانی داشتیم. این نازی‌ها تو آلمان اینجوری بودن، یه گذشته درخشانی داشتیم، دچار افول شدیم، باید اینو بازسازی کنیم. مخالف لیبرال هان خیلی تاکید رو واقعیت رو تغییر میدن. مثلا فاشیست‌ها که ترامپ خیلی از این بهره میبره، این طرفدارهاش خیلی از چیزهای بدیهی رو نمیپذیرن. ببین مثلا من حالا یه سری اعداد اینجا یادداشت کردم برای خود من، خیلی اینا جالبه. مثلا CNN 2 تا نظرسنجی کرد بعد انتخابات 2020، حدود 70% جمهوری خواه معتقدن انتخابات 2020 تقلب شده. یعنی بایدن اصلا یه رئیس جمهوریه که با تقلب اومده بالا. قبل اون موقعی که اوباما رئیس جمهور بود، یعنی از قبل ترامپ این وجود داشته، ترامپ سوار موج شد. 54% میگفتن که جمهوری خواه اوباما مسلمونه موقعی که رئیس جمهور بود و اصلا مشخص میگه که فاکس نیوز هم همیشه به عمد میگفت باراک حسین اوباما، که تیم اوباما اون دیوید اکسلرادینا مدام فشار می آوردن به روپرت مرداک و راجر ایلز که بابا هیچ کی دیگه حسین جو نمیگه. 54% مسلمان تو همون نظرسنجی 19% هم میگن نمیدونیم. یعنی ببین اوبامایی که مشخصه قبل اون یه کمپینی باز بود یادتون باشه، برتر موومنت، که میگفتن اوباما تو آمریکا متولد نشده نمیتونه کاندید شه. هاوایی اومد برت سرتیفیکتشو گذاشت باز، 51% جمهوری خواه میگفتن دروغه. یکی از آدمایی که اون موقع کاری نبود، سلبریتی بود، همین کارو میکرد، ترامپ بود. یعنی ترامپ سوار یک موجی شده که همونجوری که آقای دکتر گفتن موجه فراتر از خود ترامپه. ترامپ موج سواری میکنه، خیلی هم آدم زیرکیه. دموکرات‌ها در مقابل تنها چیزی که روایتی که تونستن بسازن اینه که با این موج خطرناک ما بیایم مقابله کنیم. یعنی به جای اینکه موج ایجابی بتونن ایجاد کنن، میشه یه چیز سلبی بوده که نذاریم اینا بیان، اینا خطرناکن، همونجوری که جیسن استنلی میگه فاشیستن و غیره. به خصوص بایدن که آدم سخنوری نیست. ببینید ترامپ آدم لاتی صحبت میکنه ولی حرفاش خیلی دقیقه، تو مناظرات کامل رو چیزای اون موجه تاکید میکنه و تو مناظره بسیار تهاجمیه. بایدن مشکل داره. حالا باید صبر کنیم تا سپتامبر 10 مناظره بعدی رو ببینیم چی میشه. آقای محمدی اگه شما تو این فضای داخلی آمریکا نکته‌ای دارید بفرمایید، بعد ما وارد محور دوم بشیم. اگه هم ندارید که وارد محور دوم بشیم. آره میتونیم وارد محور دوم بشیم. شما همین بحث روایت‌ها رو فرمودید، بخش مهمیش در تحلیل فضای اطراف آمریکا بود، یعنی فضای جهان بودش، یعنی نسبت آمریکا با جهان، بحث چین، بحث ناتو، اروپا و حالا این اواخر هم بحث جنگ اوکراین. این روایت نگاهش به پرونده‌های جهانی چیه و از اون سمت، در سمت روبرو ما به حال این 4 سال بایدن رو داشتیم که فقط بحث روایت نیست، یعنی کنشگری کرده مثلا در مورد چین، در مورد ناتو، در جنگ اوکراین و در مدیریت حالا پرونده‌های دیگه از جمله در خاورمیانه، که میخوام بدونم نظر شما این چیه شاخصه‌هاش و اون روایت چیه شاخصهاش و چه فرقی با هم داره؟ درست. ببین که بحثی که درباره ترامپ وجود داره اینه که ترامپ با اون روایتی که سر کار اومد و با یه روحیه ریسک پذیری که داشت، شالوده های سنتی ذهنی آمریکایی ها رو به هم ریخت.
و این به هم ریختگی لزوما به ضررشون نشد. یعنی شما الان می‌بینید که بعد از اینکه بایدن سر کار میاد خیلی تغییری توی روندی که ترامپ تو حوزه سیاست خارجی در پیش گرفته بود ایجاد نمی‌کنه. یعنی وقتی ترامپ سر کار میاد، با اینکه بعضیا دوست دارن بایدن رو یه آدم دیوونه دارای بدون فهم درست از جهان معرفی بکنن، ولی واقعیتش اینه که ترامپ وقتی میاد توی استراتژی امنیت ملی بازگشت به دوره سیاست قدرت‌های بزرگ رو مطرح میکنه، به عنوان اولویت قرار میده. میگه مسائل دیگه ما مثل تروریسم و خاورمیانه و اینا دیگه اولویت ما نیستن، ما الان مسئله ما چیه، مسئله ما روسیه است و باید به اینا بپردازیم. چون این وقتی بایدن هم استراتژی امنیت ملی میده، میگه اولویت‌ها همینایی بوده که ترامپ گفته و مسائل مثل ایران اینا مسئله دست چندمیه، مسئله حاشیه‌ای، مسئله اصلی ما نیست. باز اینو توضیح میدم که اینی که ایران مسئله حاشیه‌ای معنی نیستش که ایران مورد توجه نیست یا اصلا ایرانو ولش میکنن و ایران میتونه از این فضا به عنوان فرصت تنفس استفاده بکنه. لزوما دیگه جاهای با هم دیگه اشتراکاتی دارن. هرچند بایدن تلاش میکنه و قرائت و روایت دموکرات‌ها اینه که آمریکا اگر آمریکا شده یه بخشیش به خاطر اتحادهاشه. همین نشستی که بلینکن توی بروکینز چند روز قبل داشت، اونجا صحبتی که میکنه اینه که ما قدرت کافی دیگه برای اینکه بتونیم کارهای قبلی رو انجام بدیم نداریم و باید از متحدینمون استفاده بکنیم، ظرفیت متحدینمون. البته با بازنگری‌های جدید، با فضای جدید، شما الان می‌بینید آمریکا اتحادهای جدید داره ایجاد میکنه و ما یه مفهومی الان داریم، یه کانسپت جدیدی داره ایجاد میشه تحت عنوان، ما قبلا مثلا مالتی لترالیسم داشتیم، یعنی چند جانبه گرایی، ولی الان یه چیزی داریم تحت عنوان مینی لترالیسم، به معنی اینکه آمریکا اتحادهای محدودی مثلا تو کواد ایجاد میکنه، کواد 1 2 تو منطقه خاورمیانه، تو منطقه ایندو پاسیفیک، یا از اتحادهای مثلا G20 و سازمان ملل و شورای امنیت میره به سمت G7 و سعی میکنه اتحادهای منسجم‌تر، کوچیک‌تر با کارکردهای جدی‌تر ایجاد بکنه و ظرفیت متحدینش استفاده کنه. خود ترامپ اینجوری یه جاهایی نبود، ولی شما می‌بینید مثلا همون سیاستی که ترامپ درباره ناتو داشت که باید سهم در واقع تامین هزینه‌های ناتو از GDP شما به 1% مشخصی برسه، این اتفاق داره میفته. دوره بایدن هم همین در واقع داره تکرار میشه. یا اون بحث عادی سازی که ترامپ توی منطقه خاورمیانه بین کشورهای عربی رژیم صهیونیستی داشت ادامه میداد رو بایدن سعی میکنه همون رو ادامه بده. یا فضای کمپین فشار حداکثر در ارتباط با ایران رو خیلی بایدن توش تغییری ایجاد نکرد، تقریبا همون ادامه داد با در واقع تغییرات مختصری که ایجاد شد. وقتی درباره توی ایران هم درباره این صحبت میکنیم که ترامپ و بایدن در استراتژی‌های کلانشون تفاوت جدی با هم دیگه ندارن، یه تصور به وجود میاد که نه شما مثلا ریزکاری‌ها رو نمی‌بینید، اینا واقعا با هم فرق دارن، اوباما ترامپ نیست و اینا با هم تفاوت جدی وجود داره. درسته ما میتونیم یه در واقع حاشیه‌هایی رو در نظر بگیریم برای اینکه با بایدن مثلا ممکن راحت‌تر از ترامپ بتونیم تعامل بکنیم، اما فضای کلی و اون اتمسفری که وجود داره، اون داخلی شده در آمریکا و خیلی با این اون تفاوت نمی‌کنه. حالا من می‌خوام بگم چند تا عامل اینجا مؤثره در اینکه سیاست بین‌الملل در اینکه سیاست آمریکا در قبال ایران متأثر از چه عواملی. ببینید الان که ترامپ بیاد سر کار، برنامه‌اش چیه؟ برنامه‌اش اینه که سعی بکنه دو تا بحران غزه و بحران اوکراین رو سریعتر خاتمه بده که بتونه روی چین تمرکز بکنه. و الان نگاه بکنید به عنوان یکی از نشانه‌هایی که مرتبط با بحث قبلی ما هم هست، شما عکس العمل انگلیسی‌ها، کانادایی‌ها، چینی‌ها، ژاپنی‌ها، کره‌ای‌ها، بعضی از کشورهای اروپایی، آلمان، فرانسه اینا رو نگاه بکنید، تقریباً توی همه‌شون یه فضایی وجود داره که ترامپ داره میاد و ما چجوری باید با کمپین این ارتباط بگیریم، این چه کارهایی رو می‌خواد انجام. فضای اغلب اندیشکده‌هاشون حدس زدن و توصیف رویکرد احتمالی ترامپ در دور دوم، یعنی اونها خودشون رو سعی می‌کنن آماده بکنن. یه نگرانی‌های فضای در واقع دلهره‌ای هم بین اونها به وجود اومده. متحدین آمریکا توی آسیا و در کشورهای اروپایی با این مسئله مواجهن که مثل دوره اول ترامپ بگه که من تعهدات خودم رو در فضای بین‌المللی می‌خوام کاهش بدم، شما مسئولیت بیشتری قبول کنین، هزینه باید بیشتری بدین و هر کدوم از اینا چالش‌هایی داره. یعنی میگن که آیا اروپایی‌ها سوالشون اینه که آیا آمریکا ما رو در برابر روسیه تنها میذاره؟ سوال ژاپنی‌ها و سوال کره جنوبی اینه که آیا ما در برابر کره شمالی رها خواهیم شد و سوال بعضی از متحدین حتی تو منطقه هم اینه که این چه اتفاقی میخواد بیفته، ترامپ چیکار میخواد بکنه. به همین خاطر اینا رفتن به سمت اینکه خودشون رو منطبق بکنن، از الان با کمپین ترامپ ارتباط بگیرن و در واقع بیان توی این فضا. قبول دارید که توی بعضی از نقاط تفاوت وجود داره در واقع بین در سیاست خارجی این دو تفاوت نه که تفاوت وجود نداره، گفتم تفاوت وجود داره. مثلا مشخصا در پرونده روسیه و جنگ اوکراین به نظر میادش که تفاوت جدی تفاوت وجود داره. توی مناظره هم که بود یک سوالات درباره همین بحران اوکراین بود و نکته‌ای که وجود داشت این بود که ترامپ میگه که شما تقریبا بالای $150 میلیارد
دلار هزینه کردید تو این جنگ اوکراین و این هزینه چرا انجام شده؟ چرا به خاطر جنگ غیر ضروری ما باید این کارو بکنیم؟ من بیام جنگ رو خاتمه میدم، هزینه نمیکنم. چون گفتم یکی از مؤلفه‌هایی که وجود داره بین در واقع بدنه رأی جمهوری خواه اینه که ما سیاست خارجی پر هزینه دیگه نمیخوایم وارد باتلاق توی خاورمیانه هر جای دیگه دنیا بشیم و بخوایم هزینه بدیم. یه تفاوت‌هایی وجود داره، درسته، منتها این تفاوت‌ها وقتی به ما میرسه خیلی مارجینش کم میشه. موضوع ایران در فضای سیاست داخلی آمریکا یه موضوع اجماع سازه، یعنی شما کمتر موضوعی پیش میاد که در کنگره آمریکا بدون اختلاف قانونی تصویب بشه، بدون در واقع خیلی رأی ممتنع یا رأی مخالف مثلا بالا. خیلی وقتی میاد تو دستور کار قرار میگیره معمولا برای بالایی تصویب میشه و خیلی در واقع مخالفت تو این زمینه وجود نداره. ما اگر سیاست بایدن و ترامپ رو در واقع مقایسه بکنیم، عناصر و مؤلفه هاش رو، بازم میگم نه اینکه ما بخوایم بگیم هیچ تفاوتی وجود نداره و هیچ فرقی بین اینها وجود نداره. حتی من میدونم ریسک یه جاهای ترامپ به خاطر ویژگی هایی که داره، ویژگی‌های شخصیتی که داره، فضایی که وجود داره در داخل آمریکا، ریسکش ممکنه برای ما بیشتر باشه. اما نکته اینه که ما دائم در فضای انتخابات آمریکا معمولا این سوال میپرسیم که ترامپ رای میاره یا بایدن رای میاره، کدومی که برای ما بهتره. این سوال قدری منفعلانه است به دلیل اینکه ما همش امید داریم به اینکه یه تغییری از اون طرف رخ بده که وضعیت ما بهتر بشه. ما هیچ چیزی درباره اینکه ما چه نحوه مواجهه‌ای باید داشته باشیم، چه هدف گذاری باید داشته باشیم، اصلا ما چه هدفی داریم، برای این هدفی که ما داریم کدوم یکی از اینها خوبه، همش دنبال اینیم که در واقع امید داریم به اینکه یه پنجره فرصتی از اون طرف باز بشه، ما می‌خوایم بریم در واقع مذاکره انجام بدیم. ان اینو تو محور سوم بیشتر در رابطه باهاش صحبت می‌کنیم. حالا واردش بشیم بعد من ادامه میدم. آره ان شاء الله. بله. جناب موسوی شما چطور تحلیل می‌کنید این مسائل روابط بین‌المللی که سایه انداخته در انتخابات آمریکا رو؟ آیه خراتیان گفتن که از نظر مردم آمریکا مسائل بین‌المللی خیلی اهمیتی در نحوه رأی دادنشون نداره، پس چرا مثلا به صورت حداقل به نظر میاد به صورت پررنگ محل اختلافی جدی در رابطه باش دارن؟ شما چطور می‌بینید اختلافاتو؟ حسب خدمت درسته اون چیزی که آقای خراتیان گفتن، یعنی سیاست خارجی جزو اولویت‌های مردم تو رأی دادن نیست، معمولا هیچ جای دنیا هم نیست. یعنی مباحث دیگه اقتصادی اجتماعی مثلا بحث سخت جنین و اینا الان خیلی داغ‌تره تو آمریکا تا بحث سیاست خارجی. ولی چون انتخابات انقدر نزدیکه، یعنی انقدر نزدیکه که 1-2% اینور اونور جابجا میکنه نتیجه رو، و اینم نیست که برای هیچ کس مهم نیست. ببین مثلا من آمارها رو نگاه می‌کردم، افرادی که قبلا به بایدن رأی داده بودن میگفتن الان دیگه رأی نمیدن، 13% گفته بودن به خاطر سیاست خارجی بایدن و به طور خاص جنگ غزه. البته خب میگم 13% خیلی عدد بزرگی نیست، اینم راجع به افرادی که دیگه به بایدن نمیخوان رأی بدن. ولی تو انتخاباتی که چند هزار تا رأی جابجا میکنه مهم میشه. تو خود بحث روابط بین الملل من کامل با دکتر موافقم. ببین ما یه بحث کلان داریم، یک بحث اجرا داریم. بحث کلان راهبرد آمریکا با فاصله زیاد هدف شماره یکش حفظ جایگاه آمریکا تو نظام بین الملله. شما مثلا سندهای امنیت ملی آمریکا رو نگاه میکنید، این رو به وضوح میبینید. به تو من معمولا میشمرم، حالا عدداشو اینجا یادداشت نکردم، ولی توی مثلا 10 سال گذشته به طور میانگین تو این سندهای امنیت ملی بین 30 تا 50 بار از کلمه لید یا لیدرشپ استفاده شده. این داکیومنت ها هم معمولا 40 تا 50 صفحه، یعنی تو 40-50 صفحه 40 بار 50 بار لیدرشپ آمریکا به جایگاه رهبری خودش میگه. چرا؟ به خاطر اینکه نگران آمریکا که این جایگاه رو از دست بده. حتی در روایت ترامپی همشون اصلا اتفاقا تو روایت برگشت به آمریکا که چیزی که میگه ترامپ میگه اینا زدن نابود کردن آمریکا رو، بدبخت کردن، کشورهای دیگه دارن از ما کولی میگیرن، حالا من بیام که درستش کنم. یه بازسازی از درونه برای اینکه بتونه نقش آفرینی بین‌المللی بکنه. نقش آفرینی شخصی یا نقش آفرینی باز در ائتلاف؟ نه اونم مسئلهش قدرت نقش آفرینی کامل اینه که آمریکا باید اول باشه، آمریکا باید آقای این نظم بین‌المللی. یعنی تو این زمینه اصلا یک اپسیلون هم اختلاف نیست بین دموکرات و تحلیلشون. ولی اینه که میگه چرا از ما حساب نمیبرم یا چرا ما نمیتونیم این سری بحرانا رو مثل قبل مدیریت بکنیم؟ به خاطر اینکه از داخل غفلت کردیم، ضعیف‌تر شدیم، کسی از ما حساب نمیبره. من باید این قدرت رو از داخل. اوباما هم داشت این البته نیشن بیلدینگ ات هوم رو میگفتش ما باید داخل بازسازی بکنیم. یعنی تعبیری که شبیه کشور این تعبیری که شبیه کشورهای جهان
جهان سوم شدیم اشاره به چی داره که توی حوزه‌های مثلا مثل زیرساخت‌ها واقعا اینجوری شدن. توی یعنی مسئله اجتماعی اقتصادی داخلیشونه که اینا یعنی میگه از بس شما همین الان نگاه بکنید یکی از قوانین مهمی که توی آمریکا باز در واقع تصویب شد و هزینه خیلی کلانی هم براش در نظر گرفته شد بحث زیرساخت‌های آمریکا که واقعا سال‌هاست روی اینا سرمایه‌گذاری نشده و خیلی هاشون دچار استهلاک شده و باید اینا رو بازسازی بکنن. مثلا حرفایی که ترامپ میزنه میگه وقتی تو نیویورک قدم میزنی مثلا که توی کشورهای جهان سوم بعضن هستی ممکنه توش یه قدری اغراق داشته ولی خالی از واقعیت نیست. آمریکایی‌ها نسبت به فضای داخلیشون غفلت کردن و توجهی خیلی نکردن. البته اونجا به ساختار دولت و حکمرانی در واقع اونها هم برمیگرده ولی توجه به داخل هم الان نگاه میکنید بین در واقع از دولت اوباما شروع شد، در دولت ترامپ که تقویت شد، در دولت در واقع بایدن هم همین وضعیتی که ما نیاز به یک بازسازی داخلی داریم. اون قوانینی که تصویب شد، شیپ اکت و بعد اون قانون اینفلیشن اکت و قانون بازسازی، قانون در واقع سرمایه‌گذاری حوزه زیرساخت همش نشون میده که یه توجه جدی به فضای داخل وجود داره. در واقع میبینید تفاوت بین روشه که چطوری به اون هدف برسیم، یعنی هدف اتفاقا مشترکه، اینم بین نخبگان آمریکایی جا افتاده. اینکه چگونه این رو حفظ بکنیم و خب با فاصله خیلی زیاد کشوری که آمریکا رو میتونه تو این زمینه به چالش بکشه چینه که واسه همینم توی سندهای امنیت ملی آمریکا باز با فاصله نگرانی نسبت به چین خیلی بیشتر از کشورهای دیگه است. راجع به بایدن حالا تا حدی آشناییم، یعنی این 4 سال که چه سیستمی تو سیاست خارجی میپسنده که همون جایگاه رو حفظ کنه. راجع به ترامپ باز البته 4 سال تجربه داریم. اینکه چیکار میخواد بکنه، ببینید جفری گولدبرگ یه مقاله خیلی معروف همون موقعی که ترامپ رئیس جمهور بود تو آتلانتیک نوشت که دکترین سیاست خارجی ترامپ چیه و به این جنبندی که اصلا دکترین نداره چون فکر منسجم ساختارمندی نداره. خیلی جالبه. بعد خود این جفری گولدبرگ از کاخ سفید پرسید که آقا ما اشتباه میگیم شما اصلاح کنید، دکترینتون چیه؟ که مقام ارشد کاخ سفید که گفته بود البته اسم منو نیار، حالا من فرششو نمیگم، گفته بود فلان فلان شده ها، ما آمریکاییم، اینه دکترینمون. جفری گولدبرگ گفته بود یعنی چی مثلا فلان فلان شده ها ما آمریکاییم؟ گفته بود که اوباما همش داشت از همه کشورها عذرخواهی میکرد ولی ترامپ به خاطر آمریکایی بودن و سیاست آمریکا از هیچ کی عذرخواهی نمیکنه. این البته محل اختلافه. تامس رایت که تو بروکینگز بعد اومد یه مقاله‌ای نوشت گفتش که ترامپ سیاست خارجیش 4 تا اصل مهم داره، یعنی دکترین اتفاقا داره. اولیش اینه که متنفر از نظام لیبرال بین المللیه، که میبینید خیلی پایبند به معاهدات نیست، سازمان‌های بین المللی نیست، اینا همه در اون راستاست. دومی خیلی اعتقادی به اتحادهای عمیق نداره، ممکنه توافق‌های موقت ولی میگه آمریکا رو نباید، خلاص ما پایبندی نیستیم به کسی، مقیدش نباید. دقیقاً. سومیش میگه معتقده که نظام لیبرال اقتصادی بین الملل نسبت به آمریکا عادلانه برخورد نکرده، همش دارن سر ما کلاه میذارن، از کانادا و مکزیک گرفته تا اروپا و غیره. و چهارمیش هم میگه که تامس رایت میگه که ترامپ به راحتی و به خوبی با دیکتاتورها ارتباط برقرار میکنه، برخلافی که دموکرات‌ها که بحث‌های حقوق بشری خب براشون پررنگ‌تر بود و چالش بود دیگه. مثلا یادتونه یا نه همین سیسی مصر رو میگم، میخواد زمان اوباما هی بره کاخ سفید راش نمیدادن، ترامپ به محض اینکه رئیس جمهور شد گفتن هیچ مشکلی نیست پاشو بیا. در واقع تفاوت تو تاکتیکه. نکته خیلی مهم که آقای دکتر هم گفتن تو بحث ایران به خصوص این وجود داره، یعنی سر اینکه ایران تهدیده، سر اینکه این تهدید باید تضعیف، خنثی یا شکست داده بشه، سر این اصلا بحثی نیست. شما تو بله مناظره هم دیدید دیگه، یعنی با هم ترامپ و بایدن یه مسابقه‌ای بود که کی بیشتر گوش ایرانو پیچونده. سر روش ولی تفاوته که البته این تفاوت هم تفاوت کوچیکی نیست. من اصلا این حرفو قبول ندارم که تو ایران بعضیا میگن آقا هیچ فرقی نیست بین بایدن و ترامپ. بالاخره همون روش برخورد با ایران یک بحث خیلی مهمیه. چطور مهم نیست؟ اگه میخواید وارد این بحث بشین وارد شین. بله آقای دکتر شما اول بفرمایید. من یه مصداقا چارچوب دقیقی که آقای دکتر گفتن
ببین خروج آمریکا از برجام در دوره ترامپ هم تو همین چارچوب معنا پیدا میکنه. خب بعضیا تلقیشون از خروج آمریکا از برجام این بود که چون ترامپی رو میراث شخصی اوباما میدونست، از این نفرت داشت، از این توافق و می‌خواست خارج بشه. یا بعضی دیگه گفتن که ترامپ یه اشکالات فنی به متن برجام داشت، توضیح بازرسی‌ها و غیره خوشش نمیومد، تصمیم گرفت خارج بشه، یا بعضیا حرفای دیگه. ولی واقعا تو این چارچوب در واقع نظریه هم که آقای دکتر گفتن ما می‌خوایم تحلیل بکنیم، خروج آمریکا از برجام و حتی اصلا نوع خروجش که از مکانیزم اسنپ‌بک هم استفاده نکرد، یک جانبه خارج شد، به این معنی بود که میگفت که همه تلقیشون نسبت به آمریکا، سالهاست داریم میگیم که آمریکا داره دچار افول شده، همه تصوری دارن که آمریکا قدرت خودش رو از دست داده. من برای اینکه قدرت آمریکا رو به بقیه بخوام نشون بدم باید یه کاری بکنم. ایران، چرا ایران در واقع موضوعیه که دولت دموکرات یا دولت در واقع جمهوری خواه احساس میکنن که سریع میتونن به دستاورد با ایران برسن؟ تقریبا ایران ضعیف‌ترین حلقه بین رقبای آمریکا محسوب میشه در نسبت با چین، روسیه، کره شمالی و ایران. یعنی بازیگریه که هزینه کمتری میتونه از نگاه اونها تحمیل بکنه و به خاطر وضعیت داخلی و وضعیت اقتصادی که داره ضربه پذیرتر و آسیب پذیرتره. ترامپ وقتی از برجام خارج شد، یکی از بحث‌ها خوانزارته که در واقع توی وزارت خزانداری آمریکا بوده، یکی از بحثاش این بود. ترامپ وقتی از برجام خارج شد بحثش این بود که میگفت اوباما که در نوع تعاملش با ایران رفت سراغ اروپایی‌ها و مکانیزم قطعنامه‌ها و غیره، داشت این شعار رو میداد که ما ضعیف شدیم، خودمون به تنهایی نمیتونیم، باید تحریم چند جانبه باشه، تحریم از طریق سازمان ملل باشه و اینها. تحریم‌های ثانویه آمریکا جواب نمیده. ولی وقتی خارج شد و تحریم‌های ثانویه رو اعمال کرد، می‌خواست یه نمونه به بقیه نشون بده که ببینید آمریکا هنوز سوار روی سیستم مالی دنیا، هنوز میتونه ضربات جدی بزنه. و فشاری که داشت به ایران می آورد، اون کمپین ماکسیموم پرشری که وجود داشت، یه بخش این بود که حالا میخواد ایران دچار فروپاشی بکنه یا به ایران ضربه بزنه. اینا یه ضربه مستقیم به ما زد و یه ضربه به یه پیام غیر مستقیم به بقیه بازیگرا بود که حواستون باشه که آمریکا هنوز ضعیف نشد، آمریکا قدرت داره و این یکی از نشانه‌های قدرت آمریکاست. و در واقع تحلیل توی این لایه، وقتی ما توی سطح تحلیلمون، سطح ساختار نظم بین‌المللی و اتفاقات رو توی این لایه در واقع بیاریم، به نظر من درک بهتری پیدا می‌کنیم تا زمانی که بخوایم ترامپ رو به صورت شخصی یا تصمیمات ترامپ رو ناشی از در واقع سیاست داخلی و در رقابت با لزوما حزب دموکرات بخوایم معنا پیدا کنیم. سیاست‌های ترامپ هم معانی شخصی میتونه داشته باشه، هم معانی کاملا مشخصی در حوزه نظم بین‌المللی میتونه داشته باشه. من فقط خواستم بگم که برجام رو تا همین چارچوبی که دکتر گفتن میتونیم در واقع تحلیل بکنیم که چرا آمریکا از برجام خارج شد و چرا بعداً اقدامات دیگه‌ای رو علیه ایران انجام داد. ببخشید دکتر. اختیار دارید استفاده کنید. من حالا بخوام در ادامه صحبت‌های دکتر صحبت کنم، من فکر می‌کنم اگر بایدن بیاد در رابطه با ایران، ببینید شرایط به نظر من متفاوت از دوران اوباما خواهد بود و حتی از 1.5 سال اول دوران بایدن. اتفاقی که سال 1401 افتاد، یعنی اعتراضات مهسا امینی، خیلی شرایط رو برای حزب دموکرات عوض کرد در رابطه با ایران. ببینید بعد از اون بحث توافق با ایران تبدیل به یک موضوع سیاست داخلی شد. این خیلی برای خود من جالب بود که تو اون اتفاقات 1401 نظرسنجی تو همون 2 هفته اول نشون میدادن که 2/3 مردم آمریکا میگن نزدیک داریم اتفاقات ایران رو دنبال میکنیم. این توی جامعه‌ایه که همین سال پیش از مردم نظرسنجی کرده بودن که اسم وزیر خارجه‌تون چیه، وزیر خارجه آمریکا آنتونی بلینکن، 4 گزینه‌ای، یعنی اسمش جلوشون بوده، اکثریت مردم نتونستن پیدا کنن. ولی موقعی که تو اتفاقای 1401 این شروع شد و خیلی از سلبریتی‌های معروف آمریکایی مثل کایلی جنر و غیره توییت زدن، هزینه توافق با ایران خیلی دیگه بالا رفته. ببین تو همون بعد اون اتفاقات برای من جالب بود، من نگاه میگم یه نظرسنجی نظر مردم آمریکا رو جلوی جمهوری اسلامی پرسیده بودن، به طور طبیعی خب خیلی منفی بود. ولی به ریسک آدم میشد برای من خیلی جالب بود. قدیم‌ها کسایی که آمارشون از همه بالاتر بود مردان جمهوری خواه بود. تو این نظرسنجی بالاترین آمار زنان دموکرات بود. زنان دموکرات. این باعث میشه این که ببینید الان هم ما تو وضعیتی هستیم که دیگه احیای برجام خیلی معنی نداره، یعنی نیاز به یک توافق جدید وجود داره.
این که بخواد بایدن و تیمش بیاد با ایران علنی پشت میز مذاکره کنن، توافق امضا کنن، جلو دوربینا عکس بگیرن، بایدن قبل انتخابات رو دارید میگید یا بایدن بعد انتخابات؟ اصلا فرض بگیم رأی میاره، 4 ماه دیگه رأی میاره، میاد سر کار. همچنان وجهه‌ای که از جمهوری اسلامی توی مردم آمریکا و دموکرات‌ها وجود داره یک وجهه به شدت منفیه. سوای مسائل سیاست خارجی برای چی بیاد تو داخل آمریکا برای خودش شهر درست کنه؟ حالتی که خیلی محتمل تره توافق‌های جزئی تر و محرمانه تر، مثل همین مذاکراتی که بله سر پولایی که ما داشتیم توی کره جنوبی، یعنی محدود مذاکره کنه، محرمانه باشه که تو داخلم آسیب پذیر نباشه. این به نظرم دوران بایدن این محتمل تره. یعنی ما مذاکراتی نمیتونیم با آمریکا داشته باشیم که ختم به این بشه که مثلا بره در کنگره، بده در سنا مثلا بخواد تحریمی لغو بشه. من خیلی اینو بعید میام. میتونیم تلاش کنیم و اتفاقا به نظر من باید تلاش کنیم اگه بایدن آورد، ولی میگم شرایط مگر اینکه تو داخل آمریکا وجهه جمهوری اسلامی یک تغییراتی، حالا با این دولت جدید یا هر شیوهی، بعد اول یه ریبرندینگ نیاز داره. وگرنه چطوری یه اصطلاح تو آمریکا دارن میگن how do you sell it at home، چگونه تو خونه اینو میفروشیش؟ یه توافق کردی و بیای تو داخل بگی موفقیت بوده دیگه. خب اینو چطوری با اون وجهه‌ای که دیگه الان به وجود اومده میخواید انجام بدید؟ از اون طرف اگه ترامپ بیاد، بفرمایید دکتر اگه می‌خواستید چیزی بگید. درباره بایدن بگم و بعد خواهش می‌کنم. یه بحثی وجود داشت اگر خاطرتون باشه، ما توی مذاکرات یه موضوعی داشتیم تحت عنوان فالان اگریمنت که ترامپ هم تو همون بایدن هم تو مقاله CNNش که 2020 منتشر کرد اینو مطرح کرد که ما وارد برجام میشیم، بعد یه فالان اگریمنت هایی داریم، یه توافقای تکمیلی داریم. تو این توافقای تکمیلی یه بحثایی وجود داشت که ترامپ تو هم بایدن تو هم مقالهش هم میگه هم بحثای حقوق بشری، هم بحثای منطقه‌ای، موشکی و غیره. اینا باید یه تغییراتی توی رفتار ایران در داخل و در فضای بین‌المللی به وجود بیاد. این اتفاقاتی که همونجوری که به درستی هم آقای دکتر گفتن در فضای داخلی ایران در اغتشاشات 401 رخ داد و بعدش هم در ماجرای بحران اوکراین تشدید شد و بعد تو بحران طوفان الاقصی هم در واقع این به وجود اومد. فضایی در آمریکا در واقع ایجاد شده نسبت به ایران که وقتی شما میگی که من میخوام با ایران توافق بکنم و در اثر این توافق یه امتیازی بهش بدم، سوال پیش میاد که تو به کی میخوای امتیاز بدی؟ به کسی که حالا تو نگاه رسانه‌ای در واقع در داخل خودش با در واقع کسایی که بیرون میان تو خیابون میان اینجوری داره برخورد میکنه و در فضای بین‌المللی داره با مثلا متحد نزدیک ما که مثلا رژیم صهیونیستی داره حمایت میکنه از کسانی که باش دارن میجنگن، در فضای بین‌المللی با روسیه‌ای که خب شمشیر رو از رو برای اروپایی‌ها بسته داره پهپاد میده، بحثش اینه که موشک بخواد بده، تو داری به این کمک میکنی و آمریکایی‌ها الان توی چنین فضایی ان که حالا این یه بحث در واقع اون تصویر هست که باید تلاش بکنیم بهبود پیدا کنه و اون فالان اگریمنت که گفتم. نکته جالبش اینه که آقای دکتر الان آمریکایی‌ها میگن که شما اول تو فضای داخلی یه تغییراتی به وجود بیار، تو رفتار منطقه و بین‌المللی یه تغییرات به وجود بیار که من بتونم توافق کنم. یعنی میگه قبلا اگر اونا فالان اگریمنت بود، الان دیگه پیش شرط‌های توافق شده این مسائل، شما رفتارتو تغییر بده، بعد حالا ببینیم میشه نمیشه، چه جوری فضا تا بتونیم با هم دیگه ببینیم میتونیم توافق بکنیم یا نه. و نکته دیگه‌اش اینه که تو مدلی که الان در واقع نقطه مشترکی که تقریبا ترامپ و بایدن داره تو این حوزه اینه که درکی از ایران براشون ایجاد شده تو این چند ساله که ایران به دلیل محدودیت‌های بین‌المللی که باهاش مواجه شده در داخل دچار ضعف به لحاظ اقتصادی و دچار تنش‌های اجتماعی و در فضای در واقع بین‌المللی هم به دلیل نگرانی که از تقابل با آمریکا داره پرهیز میکنه از اینکه بخواد وارد درگیری جدی و صریح با آمریکایی‌ها بخواد بشه و امکان تحمیل هزینه معنادار و مؤثر علیه آمریکا رو نداره. اینا چی میگن؟ میگن ما باید به فرمولی اگر بخوایم تو لاین توافق با ایران هم بریم، باید به فرمولی برسیم که تو اون فرمول قابلیت‌های بازدارنده رو از ایران بگیریم بدون اینکه امکان احیای قدرت درونی رو برای اقتصاد ایران ایجاد بکنیم. یعنی میگه تو نباید فضایی برای ایران به وجود بیاری که تعبیری که قبلا ترامپ هم یه بار استفاده کرده بود که میگفت ایران تو لبه پرتگاه بود، اوباما اومد تو برجام باش امضا کرد و ایران از لبه پرتگاه فاصله گرفت. الان هم چنین تلقی داره، میگه ایران وضعیت داخلی خوبی نداره، تو نباید توافقی بکنی که
فضای داخلی فرصت تنفسی به ایران بده، ایران بتونه خودش رو بازسازی بکنه. بعد از قبل این بازسازی الان تو فضای افکار عمومی آمریکا اینجوری این تصور وجود داره که اگه ایران بتونه خودش رو بازسازی بکنه، یعنی صنایع نظامی خودش قدرت پیدا میکنه، میتونه موشک‌های پیشرفته‌تری بسازه بده به روس‌ها، یا میتونه از متحدین منطقه خودش حمایت مالی بیشتری بکنه، اینا قدرت بگیرن و مثلا متحد ما رو که مثلا رژیم صهیونیستی بهش ضربه جدی بزنن. امکان این که تو فضای افکار عمومی یا تو سیاست داخلی آمریکا، حتی تو سر ماجرای قطر اگه خاطرتون باشه گفتن که چرا این پولا رو شما آزاد کردید؟ ما گفتم آقا ما یه سنت هم به ایرانی‌ها ندادیم. و بالاخره که می‌خوای آزاد بکنیم. بعد گفت نه ببین من این مصاریف برای این تعیین کردم، این فقط برای کالای اساسی و داروه. میگه باشه اون کالای اساسی دارو یعنی اینکه ایران 6 میلیارد میتونه رزرو بکنه تو فضای داخلیش، از این 6 میلیارد استفاده بکنه، اون رزرو رو میده به گروه‌های منطقه‌ای که حامیاشن. خب بابا نه این امکان میگه نه رو کاغذ که این اتفاق میفته. انقدر فضا سنگینه که در واقع نمیرن به سمتش. به غیر از این در واقع ایماژه و این انگاره‌ای که نسبت به ایران وجود داره، به غیر از این اون نکته‌ای که گفتم تلاش آمریکایی‌ها برای اینه که اگر قرار شد به یه فرمولی از توافق با ایران دست پیدا بکنن، اینجوری نباشه که سرعت برنامه هسته ایران کاهش پیدا بکنه و این امکان به ایران، یعنی به نفع آمریکایی‌ها، اون آستانه گریزه در واقع دوباره افزایش پیدا بکنه، سرعت برنامه هسته ایران کاهش پیدا کنه و این ضربه بزنه به تحولات داخلی در واقع ایران. شما الان می‌بینید تقریبا تو 2-3 سال گذشته تو ارزیابی جامعه اطلاعاتی آمریکا این بحث داره خیلی صریح مطرح میشه که جامعه ایران یه جامعه‌ایه که در آستانه تنش‌های مکرر و در واقع آتش زیر خاکستر وضعیت داخلی که ایران داره. حالا دیگه امسال که مثلا توی 2024 ارزیابی 2024 جامعه اطلاعاتی آمریکا دیگه حتی به این بحث اشاره کردن که توی ایران ما بحث جانشینی رو هم داریم، یعنی رهبر ایران توی سالهای پایانی زندگیشونه و باید بره سال آینده فکر کرد. این چیزایی بود که قبل از این مثلا 4-5 سال قبل ممکن بود تو محافل داخلی و خصوصی محرمانه آمریکا مطرح بشه، ولی توجه آمریکایی‌ها از بین مثلا ما آمریکا با کره شمالی درگیره، با چین درگیره، با روسیه درگیره، ولی به بازیگری که بیشترین توجه تو فضای داخلیش دارن تقریبا ایرانه که از نزدیک تحولات اجتماعی ایران رو، از نزدیک تحولات در واقع سیاست داخلی ایران دارن دنبال میکنن و اثرش آره ببینید شما فرمودید که ایران درسته در نظر آمریکایی، در نگاه آمریکایی به جهان در یک مسئله حاشیه‌ایه، اما این معنیه که فرصت تنفس برای ما هست؟ برای ما نیست. به این دلیله و شما الان دارید در واقع میفرمایید که اینا چه ترامپ چه بایدن بین رقبایی که برای خودشون در نظر میگیرن، حالا موقع اسم محور شرارت میذارن یا هر چیزی، هر دو متفق القولن که ما اول باید فشار رو بر ایران حد اکثر کنیم که این بشه مثلا درسی برای بقیه. حالا فرقشون چیه؟ آقای دکتر هم گفتن که فرق دارن. آمریکایی‌ها الان ما میتونیم تقریبا اگه فرموله بخوایم بکنیم 3 تا پلن دارن. پلن ABC درباره ایران دارن. پلن A شون اینه که توافق بکنن، پلن B شون اینه که نه توافق نه بحران، و پلن C شون اینه که وارد بحران با ایران بخوان بشن، وارد تنش بخوان بشن. بایدن به خاطر اینکه در واقع نوع رفتارش تو سیاست خارجی بیشتر متأثر از ساختار نظم بین‌المللیه، موضوع ایران رو نمیخواد به موضوع در واقع پرتنش و بحرانی تبدیل بکنه. میگه من اولویت‌های دیگه‌ای دارم و بنام بر اینه که ایران کاری نکنه. من همین مدل تفاهم کاهش تنش که باش رسیدم، به توافق رسیدیم که ببین من نمیتونم با تو توافق بکنم، وارد بحران هم با تو نمیشم. یه خطوط قرمزی برای هم دیگه میذاریم، مدیریت تنش میکنیم، حدود درگیری رو معین میکنیم، بیش فراتر از اینم نمیریم و سعی میکنیم یه هاتلاینی داشته باشیم دائم توی عمان که بیان با هم دیگه صحبت بکنیم و این فضا رو بتونیم حفظ کنیم. بعدش شما اینه که اگر بایدن رای بیاره بازم همین. حالا یه تغییری ممکن اتفاق بیفته، حالا اونو عرض میکنم. فضای ترامپ اینه که یعنی شما نگاه بکنید ترامپ مهمترین تقریبا دستاوردی که تو حوزه سیاست خارجی داشته مسئله ایران بوده، یعنی خروج آمریکا از برجام، کمپین شرارت اکثری و ترور شهید سلیمانی عنوان مهمترین دستاوردهای خاطر تو مناظره هم میگه که من در واقع با این کارا تونستم ایران رو مهار بکنم. چرا؟ اون تصور چون میکنه که ایران یه بازیگر ضعیفیه و اگر بهش ضربه بزنه متحمل هزینه‌ای نمیشه، این تصور ممکنه براش به وجود بیاد که با یه شوک تحریمی جدید، با یه ضربه حتی نظامی هدفمند، من دوباره میتونم یه دستاورد قابل توجهی تو کوتاه مدت، این براش خیلی مهمه که بتونه توی کوتاه مدت در واقع به یه دستاورد قابل توجهی نسبت به ایران دست پیدا بکنه. این همه اینایی که داریم میگیم به معنی نیستش که ما دستمون در قبال با ترامپ بسته است. اینو من جلوتر میپرسم که در قبال هر کدوم از سناریوها ما چیکار باید بکنیم؟ فعلا تو تحلیل همین سناریوها. اما اینکه بایدن دور دومش چیکار میکنه، یه بحثی الان مطرح شده که همونجوری که آقای دکتر هم گفتن، میگن دیگه برجام توی اجندای ما نیست.
برخلاف اینکه برجام توی ایران تبدیل به ایدئولوژی شده و بعضیا امکان تصور حتی مذاکره و گفتگو و توافق با آمریکا خارج از در واقع چارچوبی که برجام داشته رو ندارن و توافق و مذاکره توی ایران مساوی در واقع برجام تلقی میشه، برای آمریکایی اینجوری نیست. برجام از شکلش و چارچوبش عبور کرده و میگن که برجام فلسفه ذاتی خودش رو از دست داده برای آمریکایی‌ها. ما تو داخل چسبندگی داریم. بایدن اگر در دور دومش این بحث مطرح شده که ما بتونیم به یه توافق گسترده تری با ایران دست پیدا کنیم، تا با هم فرمولی که گفتم، یعنی قابلیت‌های ایران مهار بشه بدون اینکه امتیاز قابل توجهی بهش داده بشه. اسمش رو من میذارم more for less، یعنی امتیاز بیشتری ایران به در واقع آمریکا بده و ایران در ازاش امتیاز کمتری دریافت کنه، امتیازی که بتونه ایران در حدی که در واقع معیشت و امور عادی زندگی مردم رو تامین بکنه داشته باشه، ولی بیشتر از این نباشه که بهش بخواد قدرت بده. و الان بحثی که مطرحه اینه که ما چیزی که دموکرات‌ها دارن سیگنال میدن، میگن ما تا انتخابات آمریکا که نمیتونیم به توافق برسیم به خاطر فضای داخلی که داریم، بعد از انتخابات هم میتونیم درباره یه چارچوب گسترده‌تر و جامع‌تر با هم دیگه صحبت کنیم. همون لانگر اند استرانگر دیله که با یه ادبیات جدید داره الان مطرح میشه. ما تا هنوز دنبال توافق جامع یا توافق محدود محرمانه، اینو من نفهمیدم. ببین این بحث مطرح میشه، میگه چشم انداز ما اینه که شما در قالب توافق جامع و گسترده در واقع وارد بشید، ما این نکاتی که ما نسبت به شما داریم کنترل بشه یا مهار بشه یا مدیریت بشه. منتها نکته‌ای که وجود داره اینه که وقتی شما در بازگشت به برجام موفق نبودی، 4 سال طول کشیده و نتونستی برگردی، وقتی گسترده ترش می‌کنی طبیعتاً شانس دستیابی به توافق کاهش پیدا می‌کنه. این به معنی یه چشم اندازه که ممکنه در پایان دوره 4 ساله بایدن ما به این برسیم یا نرسیم، ولی تا این زمان آمریکایی‌ها حرفشون اینه که میگه تا زمانی که ما به این توافق برسیم تمایلی برای ورود به بحران با شما نداریم. همین فضای نه توافق نه بحران رو با یه توافق‌های غیر رسمی تاکتیکی جزئی میتونیم پیش ببریم و در واقع این فضا رو حفظ بکنیم. برنامه‌شون اگه در دور دوم بخوایم بگیم، ممکنه در واقع یه ایده های یه کانسپت های مطرح بشه درباره توافق گسترده تر، اما دستیابی بهش چون سخته سعی میکنن اون رو مدیریت بکنن برای مدیریت فضا تا دستیابی اون که معلوم نیست اصلا دست پیدا بکنن. چون اول دوره بایدن همین شعار بود که ما به توافق گسترده تر و قوی تر با ایران دست پیدا کنیم. الان 4 سال از دورش گذشته ولی نتونسته دست پیدا بکنه و محقق نشده. در دور دومش هم هیچ بعید نیست دوباره همین اتفاق بیفته. آقای موسوی، حالا شما نکات هم خودتون دارید بفرمایید. در مورد ترامپ یه نکته‌ای که اصلا یه جا دیدم شما در واقع نوشته بودید این بودش که ترامپ یک دوره‌ای خواهد بود و این یعنی اینکه در این 4 سال انگیزه داره که با شدت بیشتری عمل بکنه. اثر این مسئله رو چطور می‌بینید؟ بله خواهش می‌کنم. و یه نکته دیگه حالا اونه که حالا برعکس این فضایی که ما داریم اینجا صحبت می‌کنیم بعضن یه تصور وجود داره و مطرح هم شده که اتفاقا اگر فضای توافقات محرمانه و محدوده، ترامپ تاجر بهتریه و راحت‌تر میشه باهاش تفاهم کرد تا مثلا دموکرات‌ها. اینا ناز و اداشون بیشتر و اینها. این تصور رو شما شاید واقع بینانه می‌دونید. حالا عرض به خدمتتون، پس سر بایدن من فکر میکنم اون چیزی که محتمل‌تر سوای شعارها و حرفا اینه که بشه فقط توافق‌های محدود جزئی محرمانه انجام داد. در مورد ترامپ، ببینید ترامپ دیدش نسبت به ایران و اصلا دید حزب جمهوری خواه اینه که ما حاضریم مذاکره و توافق کنیم، ولی باید یه مذاکره توافق باشه که اکثر چیزهای اصلی رو حل کنه. نمیتونیم بیایم اینو ایزوله کنیم و مثلا فقط سر هسته‌ای. خیلی از مسائل رو باید بیاریم رو میز، یک توافق جامع. اتفاقا پس اونا موافق طرفدار جامع همراه با شعافن که بتونن داخل بفروشن. بله سری یک این بود، ولی خب این احتمالش از این ور خیلی جزئیه. یعنی این اون شروط پومپئو رو خاطرتون باشه، چیزهایی که میخواست، عملاً چیزی که میخواد چیزی نیست که این ور بتونه این امتیازات رو بده. یعنی خیلی گسترده نگاه میکنن و خیلی امتیازات میخوان. به خصوص الان شاید شدیدتر هم باشه، چون الان تحلیلشون اینه که ایران ضعیف‌تره تا اون موقع. حتی توی مصاحبهش گفت که ایران باید به توافق ابراهیم بپیونده. بله دقیقاً احسن. یعنی به رسمیت شناختن رژیم حتی. بله. برای همین این احتمالش هم حتی ضعیف‌تره. اینجا حالا سوال پیش میاد پس فرق این دوتا چیه؟ یعنی من نظرم اینه نه دوره بایدن اگر بایدن رای بیاره ما احتمال توافق گسترده و جامع خواهیم داشت، نه ترامپ. فرقشون و آقای دکتر هم این اشاره کردن توی حالا اینکه اگر توافق نداشته باشیم چگونه برخورد میکنن. جسارتاً اون قبلی رو من تکمیل کنم. پس شما میگید در فضایی که ترامپ سر کار بیاد ما امکان توافق محدود و
چیز نده، توی محرمانه دوره نده. ترامپ حتی اون توافق محدود محرمانه‌ای که با بایدن داری هم چالشی خواهد بود. اونم چون میگم دیدش اینه که اگه میای پشت میز میشینی باید سر مسائل کلان بحث کنیم، نه سر مسائل جزئی و محرمانه و محدود و اینها. سر بحث ترامپ ولی اگر توافق نداشته باشیم که الان به نظر میاد محتمل تو هر دو سناریو اینه که توافقی نخواهیم داشت، این پیش میاد که خب الان چیکار میکنن؟ بایدن اساساً دنبال اینه که با ایران تنش‌ها کنترل شده و محدود باشه، یعنی اگر حتی توافق هم نباشه دنبال این نیست خیلی با ایران تنش داشته باشه. این با ترامپ فرق میکنه. ببینید همونجور که جناب عالی فرمودید ترامپ اولا این دوره اگر رأی بیاره فقط 4 سال میتونه رئیس جمهور باشه طبق متمم 22 قانون اساسی آمریکا. این از این. یعنی 8 سال متوالی نیستش، کلا بله 8 سال. کلا 8 ساله. قدیم اینجور نبود، مثلا FDR 4 بار رأی آورد که بعدش مردش فوت کرد. ولی الان 2 دوره بیشتر کسی نمیتونه رئیس جمهور بشه و ترامپ رأی بیاره 4 ساله است. معنی این اینه که دیگه نیاز به رأی مجدد نداره، یعنی ریسک پذیره، ریسکو میپذیره دیگه، رأی نیاز نداره. 2 اینه که روابط آمریکا و اروپا سر بحث ایران الان اگر ترامپ رأی بیاره خیلی به هم مواضع نزدیکتر خواهد بود تا دوره پیش. دوره پیش بعد از اینکه آمریکا خارج شد یادتون باشه تو سپتامبرش خواست اسنپ بک رو فعال کنه، اروپایی‌ها جلوش ایستادن جلو شورای امنیت. درسته که اروپایی‌ها توی اینکه منافع اقتصادی ایران حفظ شه یا نخواستن یا نتونستن کار نداریم، ولی موافق خروج آمریکا از برجام نبودن. الان تو این ماه‌های اخیر ما دید اروپا، حالا هم سر بحث اوکراین هم اتفاقات 1401، تو خیلی از مواقع از آمریکایی‌ها تندتره. و اگر ترامپ بیاد من خودم فکر میکنم که فعال شدن مکانیزم ماشه خیلی محتمله. این مکانیزم ماشه 1 سال و نیم هم تا شروع برجام باقی مونده. اکتبر 2025 دیگه، مهره که اگه بخوام فعالش کنم از شهریور باید بله حداقل چون فقط 30 روز اون پروسش. آره من فکر میکنم که سال دیگه این موقع اگه ترامپ رأی آورده باشه مکانیزم ماشه یا یک کشور یا هر 3 کشور اروپایی با هم فعال خواهند کرد و فشار رو به ایران بیشتر میکنن که بعد توی توافق خیلی گسترده تر بپذیرید. این مهمترین ابزارشون. یعنی میگید اروپا به ترامپ کمک همراه خواهد بود برای پذیرش من نظرم اینه، متاسفانه فکر میکنم این اتفاق میفته. حتی تو بحث فروش نفتم خیلی دیدگاه خوشبینانه‌ای ندارم، یا واقع بینانه است یا بدبینانه است. اینه که ترامپ بیاد من فکر میکنم که فروش نفت ایران رو فشار میاره، محدود میکنه. همون سری پیش از برجام که خارج شد من یادمه که بسیاری از مسئولین میگفتن اتفاقی نمیفته، اصلا نگران نباشید. تازه میگم اون موقع اروپا حداقل در کلام همراه بود. این سری فشارها رو افزایش میده. خب دیدید دیگه توی نیو همشیر صراحتاً گفتش همین 1-2 ماه پیش که اگر چین از ایران یه بشکه نفت بخره بهشون میگم که تعرفه کالاهای چینی رو به 100% میرسونن. اینکه آیا چین همچنان ادامه خواهد داد فروش نفت ایرانیان، به نظر من خیلی قمار بزرگیه. یعنی خیلی یعنی میتونه چالش ایجاد خواهد کرد، چون شما هم فروش نفت ایران رو محدود کنی بالاخره ایران هم بیکار نمیشینه، اینم شروع کنه واکنش نشون دادن. بایدن خیلی جاها نمیخواد این تنشا به وجود بیاد. این ماجرای اسنپ بک و اینو در مورد بایدن هم تحلیلتون رو بفرمایید. من فکر میکنم اگر بایدن هم بیاد حداقل 50% شانسش وجود داره، ولی فکر میکنم که اون موقع دولت آمریکا موافق فعال کردنش نخواهد بود. ببینید من میخوام اینطوری به ماجرا نگاه میکنم. مسئله اسنپ بک گره خورده به محض یک توافق مجدد جامع با کشورهای غربی، درسته؟ بله. خب حالا در فرض ترامپ شما میگید که خود ترامپ مایل به این هست و با فشار زیاد و با شرط و شروطهای عجیب غریب و اینو در نتیجه کشورهای اروپایی و ترامپ در این همراستا خواهند بود. حالا فرض کنیم بایدن سر کار اومد. بایدن فرمودید که اونطور موافق توافق جامع و اینها نیستش چون اون نگاه ها رو نداره یا نمیتونه بره بفروشتش یا هر چیزی در داخل. اون موقع اون تعاملش با اروپا چه خواهد؟ یعنی جلوی اروپا رو خواهد گرفت از من فکر میکنم حتی تو اومدن بایدن هم یه شانس 40-50% وجود داره که برن سراغ اسنپ بک. علت اینکه ولی میگم 40-50% نه مثل اون ترامپ که خیلی به نظرم احتمالش بالاست، اینه که همون نکته که خدمتتون گفتم، توافقهای محرمانه کوتاه مدت، یعنی شاید بشه با دولت بایدن به یک توافقی رسید که آقا شما اسنپ بک رو فعال نکن محرمانه،
و در مقابل حالا این کارها رو خواهیم کرد. چنین توافقی با دولت ترامپ بسیار دشوارتر خواهد بود. میگم چون دولت ترامپ تیمش هم اینجوریه که میگه یا همه چی یا هیچی، بیا اینجا راجع به همه چیز صحبت کنیم. نمیتونی بهش بگی اینکه راجع به بایدن هم بشه به این توافق رسید، باز خیلی علامت سواله. ما اینجا خیلی اگر داریم میذاریم. اگر بایدن رأی بیاره، بعد ببینیم رویکرد دولت جدید تو ایران چیه، مذاکرات بره جلو، مذاکرات محرمانه. خب الان وارد بحث سناریوهای ایران میخوام بشم، حالا محمدی مزاحمشون بشیم بعد برگردیم سمت. این تصویری که ارائه شده اولا شما قبول دارید از چیزی که یعنی ما یک فرصت 1 سال و نهایتاً 2-3 ماهه‌ای داریم که خیلی مسائل توش گره خورده به هم و ما باید خیلی سناریوی روشن و دقیقی برای مواجهه باش داشته باشیم. بر اساس حالا هر کدوم از این فرضا و سناریوها شما صلاح ایران رو در اتخاذ چه رویکردی می‌بینید؟ ببین نکته که وجود داره اینه که رفتار ما در 1 سال آینده، حالا چه بایدن چه ترامپ هر دوتاشون تک دوره‌ای ان و رفتار ما تو سال اول دولت اینها که اکتبر 2025 رو هم در بر میگیره تعیین میکنه که در 3 سال آینده، 3 سال دوم اینا ما چه در واقع رویکردی رو باشون در پیش خواهیم داشت. نکته که وجود داره همونجوری که آقای دکتر هم گفتن، فعالسازی ماجرای اسنپ بک برای آمریکایی‌ها و برای اروپایی‌ها تقریبا میتونیم بگیم مهمترین ابزار مؤثر برای فشار به ایران برای دستیابی به یک دستاورده. ببین الان اقدام نظامی برای آمریکایی‌ها در دسترس نیست علیه ایران که بخوان درگیری گسترده با ایران پیدا کنن، چه در دوره ترامپ چه در دوره بایدن. اما میدونن که ایران نسبت به در واقع قطعنامه‌های حساسیتی داره برای بازگشت قطعنامه‌ها و 10 سال صبر کرده برای این نقطه. اصلا علت اینکه خارج نشده از برجام شاید مهمترین نکتهش این بوده که چون میدونسته به لحاظ اقتصادی مزایای برجام از بین رفته، ولی به لحاظ سیاسی برجام رو تا اینجا ادامه داده برای به این امید که یه روزی توی 2025 قطعنامه‌ها لغو بشه که دستش بازتر بشه، بدون نگرانی از قطعنامه‌ها بخواد ادامه بده. تو همین بیانیه‌ای که بعد از قطعنامه شورای حکام در واقع خرداد ماه صادر شد، نماینده آمریکا توی وین، سازمان توی سازمان انرژی اتمی، سازمان در واقع بین‌المللی اتمی، اونجا این بحث رو مطرح میکنه که آژانس نماینده آمریکا تو وین این بحث رو مطرح میکنه که ما باید یه نگاه توی چارچوب گسترده‌تری به 2025 نگاه بکنیم و این قطعنامه رو تو اون چارچوب ببینیم که ببینیم آیا میتونیم ایران رو به یه توافق گسترده‌تری باش در 2025 دست پیدا کنیم یا نه مجبوریم اسنپ بک رو فعال بکنیم. این بحث تو بین اروپایی‌ها هم وجود داره که از این به عنوان آخرین تیر جدی در جعبه ابزارشون بخوان استفاده کنن برای وادار کردن ایران برای پذیرش یه توافق. این خیلی بستگی به ما داره که ما چه عکس‌العملی رو در واقع در برابر این ماجرا خواهیم داشت. اگر ما نسبت به آسیب‌هایی که به خصوص در دوره ترامپ ممکنه متوجه ما بشه، حالا دکتر فرمودن تو فروش نفت و ماجرای ارز و غیره، اگر از الان تدبیر نکرده باشیم و آسیب‌های خودمون رو در واقع جبران نکرده باشیم که قابل جبران هست، قابل برنامه‌ریزی هست، در داخل دچار ضعف باشیم، در فضای بین‌المللی هم به این نتیجه برسن که ایران کنش معناداری در برابر اسنپ بک نمیتونه انجام بده، اگر نتونن به توافق با ایران دست پیدا بکنن حتما فعالش میکنن، چه بایدن باشه چه ترامپ باشه. اگه به این جمعنی برسن که ایران در داخل ضعیفه و آسیب پذیره و در فضای بین‌المللی امکان کنش معنادار رو نداره، پس نوع کنش ما و عملکرد ما در فعالسازی اسنپ بک و اون 3 سال بعدیش به نظر من خیلی موثر و خیلی در واقع معنا داره. این نفهمیدم منظورت از این کنش ما چیه؟ یعنی ما به سمت نوعی از افزایش قدرت داخلی و خنثی‌سازی تحریم حرکت بکنیم. نکته که وجود داره اینه که 2 تا استراتژی معمولا توی بازار دیگه مطرح میکنن که دیترنس بای دینایل، دیترنس بای پانیشمنت. ما هم آمادگی تحمیل هزینه باید به طرف مقابل رو داشته باشیم، هم در واقع بتونیم طرف مقابل رو مایوس بکنیم از اینکه بتونه در کوتاه مدت با ایران به دستاوردی برسه. ما الان میدونیم که آمریکایی‌ها اگر بخوان فروش نفت ما رو کاهش بدن از چه طریقی این کار رو انجام میدن. طرقش مشخصه. فشار بر شبکه تراسی و دور زدن تحریم. آره و حالا یه جزئیاتی داره که شاید مثلا توی برنامه صلاح نباشه بگیم. این امکان وجود داره که شما از الان تمهید بکنی. ببین آمریکایی‌ها از 1.5 میلیون بشکه که ما نفت میفروشیم این امکان رو ندارن که بخوان این رو به 0 برسونن. خیلی سخته. مدلی توی فروش نفت وجود داره که این امکان رو ازشون میگیره.
ولی این امکان وجود داره که بتونن 500,000 600,000 بشکه کاهش بدن. ما ممکنه با در واقع مدلی که داریم بتونیم دوباره بازسازی بکنیم، یه شبکه جدیدی بسازیم و دوباره مثلا بعد از یه وقفه 5 6 ماهه بتونیم دوباره برگردیم به سطح قبلی خودمون. چون ما اصلا افزایش فروش نفتمون از 200,000 بشکه که یه دوره‌ای به 200,000 بشکه رسید، در دوره ترامپ 800,000 بشکه تونستیم برسونیمش و بعد در دوره بایدن در واقع ارتقا پیدا کرد، افزایش پیدا کرد. یه بخشی از این پس به مدل فروش نفتمون برمیگرده که یه آسیب‌هایی اینجا داریم، برای اینکه جلوگیری بکنیم از اینکه ضربه بخوره شوک‌پذیر باشه اینها رو تمهید بکنیم. یه بحث توزیع ارز وجود داره که شما نیاز داری به ذخیره سازی ارزی برای اینکه دچار احیانا شوک ارزی. این هم قابل تمهیده، یعنی بانک مرکزی میتونه تو منابع مصارف ارزیش سیاست‌هایی اتخاذ بکنه که در روزش که اون شوک روانی البته اولش، یعنی چیز معناداری اتفاق نمیفته به لحاظ ساختاری، ولی اون شوک روانی رو بانک مرکزی میتونه کنترل بکنه با این سیاست. اگر شما این کارا رو نکنی، اگر تصورت این باشه و امید خوشبینانه به این داشته باشی که نه ترامپ رأی نمیاره، نیاز نیست من الان آماده بشم و کاری براش نکنی، تو روز حادثه آسیب پذیری. من عبارتی که به کار میبرم اینه که ما نباید تصور بکنیم ترامپ در 15 نوامبر رأی میاره و 20 ژانویه توی کاخ سفید میشینه. ما باید تصور بکنیم که باید ترامپ از امروز توی کاخ سفید حضور داره و از امروز باید براش آماده باشیم. خیلی فرصتی نداریم. حالا یکی از نکاتی که ما داریم اینه که معنایی خیلی نداره که دولت جدید که در ایران حالا پیروز شده بخواد 2 ماه طول بکشه تا استقرار پیدا کنه، تا حالا اوضاع دستش بیاد، تا ببینه چی کار میخواد بکنه. از همین الان یه سیاست‌هایی وجود داره که خود حاکمیت در کنار در واقع دولت مستقری که وجود داره باید شروع بکنه سیاست‌ها، ما باید آماده بشیم و این آمادگی وجود داره. این شما میفرمایید که در صورت چون شما تقریبا قائل به این بودید از ابتدای جلسه که انگار که ترامپ اومده، یعنی 100% ماجرا می‌بینید مگر اتفاق خاصی بیفته. پس فرض کنیم که ترامپ هست و شما قائلید به اینکه اگر ترامپ باشه 100% اسنپ بک فعال خواهد شد، مگر اینکه ما رو به همون ترس اون بیارن وارد مثلا این سری مذاکراتی بخوان انجام بدن. شما میگید که ما این کار رو انجام بدیم، یعنی از طریق نشون دادن تواناییمون برای اعمال هزینه به اونها و از طریق نشون دادن مایوس کردنشون از این که اسنپ بک میتونه، فعال کردن اسنپ بک میتونه به ما ضربه جدی بزنه، اونها رو از اینکه این کار انجام بدن مایوس کنیم. اصل مسئله تا یه حد زیادیش کاگنیتیوه، یعنی شناختیه. یعنی شما باید بتونید با کارهایی که دارید میکنید روی ادراک طرف مقابل نسبت به خودتون اثر بذارید. که ما یه دوره‌های تو 2020 تو 2023 که در واقع موعد لغو قطعنامه‌های تسلیحاتی و لغو قطعنامه موشکی بوده، یه کارهایی کردیم بعضا موفق بوده، میتونیم این مدل رو دوباره تکرار بکنیم و جلوگیری بکنیم از فعالسازی اسنپ بک. منتها نکته‌ای که وجود داره و من تاکید باید بکنم روی این نکته، وقتی ترامپ در دوره اولش که رأی آورده بود، چون ترامپ به عنوان یه پدیده استثنایی تلقی میشد و این تصور جدی وجود داشت که ترامپ در دور دوم دیگه رأی نمیاره، استراتژی صبر استراتژیک بود که ما صبر کنیم این 4 سالش تموم بشه، آساسه بریم و خیلی کاری نداشته باشیم. دور دوم ترامپ خیلی نمیتونیم برای 4 سال از اول بگیم می‌خوایم صبر استراتژیک اتخاذ بکنیم، کاری نباید داشته باشیم. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که ترامپ از ضعف‌ها و آسیب پذیری‌های بازیگرایی که در نظام بین‌المللی وجود داره برای نمایش قدرت استفاده میکنه و چیزی که ضعف انفعال ترامپ رو تحریک میکنه به رفتار تهاجمی‌تر و تحریک میکنه به اینکه اقدام در واقع جدی‌تری انجام بده، بخصوص اگه به این نتیجه برسه که فشار جواب میده و فشار هزینه‌ای برای آمریکایی‌ها نخواهد داشت. اگر ما اینو دقت نکنیم، یعنی حداقل چیزی که من میگم اینه که ما از صبر استراتژیک در دوره ترامپ باید بریم به سمت ابهام استراتژیک، به این معنی که طرف مقابل حداقل اگر نمیخوایم خیلی صریح باهاش وارد در تقابل بشیم و تو اون پانیشمنت در واقع بهش بگیم که ضربات جدی بهت وارد میکنیم، بهش نشون بدیم از همین الان که یه کارهایی وجود داره، یه ابزارهایی وجود داره، یه اتفاقاتی ممکنه بیفته که ترامپ توی باطلاق خاورمیانه درگیر بشه و ممکنه بازی باخت بشه. من نمیگم که ما میتونیم یه کاری بکنیم که برد باخت به نفع ایران بشه و آمریکا ضرر بکنه، اما میتونی شما این تصویر رو برای ترامپ ایجاد بکنی که اگر اسنپ بک فعال بشه فضایی به وجود میاد که هر دو تامون ممکنه ضرر بکنیم. اگه من پایین بیفتم، تو هم با خودم میکشم پایین. و ترامپ چیزی که ازش نگران بود درباره خاورمیانه همین بود که خاورمیانه برای ما باطلاق، ما باید از این باطلاق خارج بشیم، نباید درگیر. شما در واقع توصیه‌تون اینه که بین اون سه تا حالت که گفتید که یعنی آمریکا نسبت به ایران 3 تا رویکرد میتونه داشته باشه، یا مثلا به سمت توافق بره، یا کنترل تنش باشه، یا حالت بحرانی. شما میگید که ما با این کار ترامپ رو مجبور بکنیم که به جای سومی روی دومی بیاد وایس، یعنی همین رویه که الان با بایدن داریم و اونم
همین رو اتخاذ بکنه حالا تا ببینیم چی میشه. اگر این کار رو نکنیم، حتی من فکر کنم که ماجرای ترور شهید سلیمانی هم در دوره ترامپ که اتفاق افتاد تا یه حدی مولود آبان 98 بود. یعنی وقتی دیدن که فضا تو داخلا به هم ریخته و ایران وضعیت خوبی نداره، جنبندیشون این بود که مثلا دیوید پتراوس قبل از این ماجرا نوشته بود که اگه ایران الان فرصت ضربه زدن به ایران، اگه ضربه بزنید ایران تو شرایطی نیست که بخواد به شما پاسخ بده با واکنش نشون بدن. تو کتاب جدیدی هم که مکنزی نوشته خیلی حمله به در واقع اون حمله‌ای که توی فرودگاه بغداد اتفاق افتاد به ماجرای سفارت و اینها ربطی نداشت و اونجا جزئیاتی که میگه اصلا تصمیم برای ترور شهید سلیمانی قبل از اون در واقع اتفاقی که برای سه تا نیروی آمریکایی پیمانکار آمریکایی توی عراق افتاد و قبل از در واقع اون تصمیم گرفته شده بود که این کار انجام بشه. این نکته پس برای من خیلی کلیدیه که ما نباید از خودمون ضعف آسیب پذیر نشون بدیم و باید اینا رو کنترل بکنیم. ما بعضیا تصورش اینه که ترامپ یه آدم تاجری یا اونجا شما گفته معامله‌گره، اگه بریم پیشش مثل کیم جونگ اون یه عکسی باهاش بگیریم ماجرا تموم میشه و حداقل میتونه فریز بکنیم برای 4 سال. اگر هم به توافق نتونیم باهاش دست پیدا کنیم حداقلش اینه که فریز میکنیم. ولی واقعیت اینه که در ارتباط با ایران خیلی سخته این کار و اگر با کیم جونگ اون در واقع میره عکس میگیره، عکس یادگاری میگیره و روابط فریز میشه، البته اون رفت به این سمت که فکر می‌کرد این مقدمه برای اینکه خلع سلاح بکنه به مرور کره شمالی رو و مقدمه‌ای بود که بعداً حالا بولتون و پومپئو کارشکنی کردن و مذاکرات ادامه پیدا نکرد در اون. فقط قرار نبود به یه عکس در واقع متوقف بشه تو اون نقطه. در ارتباط با ایران تصور اون کره شمالی بمب اتم داره، کره شمالی موشک قاره پیمان داره و با اون ممکنه عکسی بگیره و بگه حالا مثلا من درگیر نشم، یه بازیگر دیوونه‌ای الانم که اصلا مسئله من نیست، اولویت من نیست و بذار همینجوری بمونه فضا. در ارتباط با ایران میگه خب ایران که حرفاً بمب اتم نداره، موشک قاره پیمان که نداره، تو منطقه هم که احتمالاً نمیتونه داخل هم که ضعیفه. اصلا پومپئو اینو صراحتاً گفت دیگه. اون موقع بهش گفتن خب با کره داریم مذاکره، چرا با ایران نمی‌کنی؟ گفت چون اونا بمب هسته‌ای دارن اینا نداره. و این خودشون تحریک میکنن. ما مجبوریم یه جاهایی ابهاماتی رو ایجاد بکنیم در عین که فضای داخلی رو مدیریت بکنیم، ولی بنا رو من همونجوری که آقای دکترم گفتن این جملات آخرم باشه، ما باید بنا رو بر این بذاریم که سناریوی محتمل برای ایران سناریوی عدم توافقه. حالا تو فضای عدم توافق برای اینکه جلوگیری بکنیم از اینکه وضعیت بدتر بشه، صرفاً نباید گزینمون این بشه که ما پیشنهادهای دیپلماتیک و مذاکراتی روی میز بذاریم. در کنارش نیاز داریم به ابزارهای دیگه که هم در داخل به لحاظ اقتصادی، هم در فضای منطقه و هم در سیاست‌های اجتماعیمون یه درکی رو مجموعاً به طرف آمریکایی منتقل بکنیم که امکان این که تو از اسنپ بک استفاده کنی برای ضربه زدن به ایران، برای شوک جدی به ایران، برای تموم کردن کار ایران، این امکان وجود نداره و اسنپ بک بیش از این که برای شما منافع داشته باشه برای شما هزینه داره. باید به این معادله بتونیم برسیم در سال اول. اگر تونستیم برسیم و رد بکنیم این ماجرا رو، میتونیم در واقع به 3 سال بعدی هم در واقع امید داشته باشیم که بتونیم فضا رو بهتر مدیریت بکنیم. الان حداقل تلقی آمریکایی این نیست که ایران در دست برتر رو داره، موضع برتر رو داره و باید بهش امتیاز داد یا به تعبیر خودشون باید بهش باج داد. آقای دکتر موسوی شما بفرمایید در همین سوالی که ما سناریومون در مقابل ترامپ چه خواهد بود؟ ما باید چیکار کنیم به نظر شما در این فرصت هم 1 سال و 2 ماه؟ سعی می‌کنم خیلی کوتاه 1-2 نکته فقط به نکات آقای دکتر اضافه کنم. ببین اول حالا نظر شخصی من از این اصطلاحی که ترامپ تاجره که خیلی هم ما تو ایران میگیم اصلا زیاد خوشم نمیاد. یعنی اگه تاجره به این معنا که سود و هزینه توافق با ایران رو محاسبه میکنه، منظور اینه که خب این درسته، بله اصلا روابط بین الملل اساسش اینه. اما اینکه فکر کنیم مثلا با 2 تا عکس و اینا این مسائل بین ایران و آمریکا حل میشه، اینا تفکرات به نظر من بچگانه است. یعنی ببین چون ترامپ که فقط خود شخصش نیست، یعنی یه تیم گسترده داره. شما بیش از جامعه اطلاعاتی آمریکا بیش از 100,000 تا کارمندای رسمیشن فقط. اینا کلمه به کلمه این توافقات و مذاکرات و اینا رو اصلا این نیست که حالا ما بگیم حالا مثلا با ترامپ یه عکس میگیری و حل میشه. اینا واقعا خیلی دور از واقعیته و میگم من احساس میکنم دوران ترامپ دوران پرچالشی خواهد بود اگر رأی بیاره برای ما. من با نکاتی که دکتر گفت موافقم، یعنی اینکه بله ایران باید این رو به طرف مقابل نشون بده که اگر من آسیب ببینم شما هم ممکنه آسیب ببینی، نمیشه هزینه یه طرفه باشه. فقط چیزی که بخوام اضافه کنم اینه که من به نظرم مثل طرف مقابل ما باید سیستممون چماق و هویج باشه. یعنی ما باید هر دوشو داشته باشیم، هم چماقه رو داشته باشیم بگیم آقا اگه این بشه این کارو میکنیم، این کارو میکنیم، هزینه برای شما داره، اینجوری نیست که رایگان بتونی رو ما فشار بذاری. از این ور هم باید
من اگه شاید حالا هر جنجالی باشه ولی بخوام صریح صحبت کنم، اگه من باشم حتی اگر احتمال توافق با ترامپ رو خیلی ضعیف ببینم مذاکره میکنم. چرا مذاکره میکنم؟ که برای اون طرف مقابل حداقل یک احتمالی از توافق تو آینده براش وجود داشته باشه که فشاری که میخواد رو ایران بذاره رو حداقل به تأخیر بندازه. یعنی اگر 1 سال اول، 1 سال و نیم اول، 2 سال اول چون مذاکره بره و بیاد، حداقل اونا فکر کنن که یک احتمالی وجود داره ما بتونیم با ایرانی‌ها توافق کنیم، ممکنه سطح فشارشون در یه همین حد فعلی یا یکم بیشتر بمونه. اما اگر از روز اول ددلاین اسنپ‌بک اجازه نمیده به این. خب اینا رو میگم توی مذاکره همه رو میشه تغییر داد، میشه تغییر، یعنی شورای امنیت حتی میتونن قطعنامه جدید بدن. نمیگم خیلی اینا راحته ها یا محتمله. چرا ولی اینو میگم؟ علتش اینه که ببریم تفاهمو ببریم به این سمت که برجام پستپون بشه مثلا برای 2 سال. نه داریم مذاکره میکنیم سر یه توافق جدید، ممکنه 2 سال هم مذاکره کنیم به هیچ توافقی نرسیم. ولی ببینید اگر طرف مقابل تیم ترامپ به این نتیجه برسه که آقا با ایران هیچ توافقی نمیشه کرد، از روز اول میره دنبال فشار. به نظر من مثل سری پیش هم نخواهد بود. ببینید سری پیش ترامپ ژانویه 2017 اومد تو کاخ سفید، می 2018 از برجام خارج شد. چرا؟ به خاطر اینکه تیمش که اون موقع اون 3 ژنرالا بودن، اچ آر مکمستر و جان کلی و جیمز ماتیس، خیلی این امیدو داشتن که از برجام فعلا خارج نشو، ما میتونیم با ایران به یک توافقی برسیم سر چیزایی که شما هم میخواد. موقعی که دیدن که نه به این نمیرسه و خب این افراد هم عوض شدن دیگه، یعنی جای اچ آر مکمستر جان بولتون دقیقاً 1 ماه قبل از خروج از برجام، اپریل بود فکر کنم یا مارچ بود یا اپریل 2018 بود، اومد سر کار، فضا رفت به سمت این که نه تقابل. اگر الان درکشون این باشه که آقا با اینا به هیچ عنوان نمیشه توافق کرد، یه راست خب میرن سر فشار. به نظر من مثل طرف مقابل باید سیستم چماق و هویجی نشون داد که حتی اگر به اون توافق نمیرسه بشه اینجوری کجدار مریض شرایط فعلی رو ادامه داد. 2 سوال بپرسم جسارتاً. یکی این که گفتم این محل چیز میشه. نه اشکال نه، میخوام دقیقش کنم اتفاقا. آره میخوام دقیق کنیم چون حالا هم مخاطبین دارن میبینن، هم این بحثا رو ممکنه که کسایی که دارن تصمیم میگیرن هم ببینن و استفاده کنن به خاطر به حال نظر کارشناسی حضرت عالی و جناب آقای محمدی. برای من دقیق میپرسم که بیشتر بفهمیم. یکی این که آیا به نظر شما هویجی از جانب طرف مقابل وجود خواهد داشت؟ چه انگیزه‌ای داره که به ما، چون همین الان حتی سخنگوی دولت در واقع بایدن هم اگه اشتباه نکنم همین الکی رد کرد، میگفت نه ما اصلا هیچ انگیزه‌ای برای مذاکره نداریم. اونا حتی ببینید همون سری قبلی که ترامپ خیلی البته میگم شروط سختی میذاشت و خیلی چیز میخواست، حداقل تو حرف این رو میگفتش که من حاضرم بیش از برجام به شما امتیاز بدم، یعنی اینکه دارم خیلی بیشتر میگیرم. حالا ممکنه توازنی نباشه ها که قطعا نیست به نظر منم، یعنی بین چیزایی که میخواد و چیزی که میخواد بده، ولی این هست که بالاخره اونها هم اینو میفهمن که تو یک توافق بالاخره یک سری امتیازاتی باید بدی، یه سری امتیازاتی باید بگیری. ولی اگر براشون قطع یقین شه که آقا هیچ توافق و حتی مذاکره ای نیست، ببینین چون حتی ترامپ تو بحث مذاکرهش هم یک منطقی پیدا میشه که چرا دارم فشار رو عقب میندازم. یعنی ترامپ تو داخل آمریکا به اون بیسش که ببینید ترامپ یه بیسی داره، فقط میگم شخص خودش نیست، مثلا اونجلیکال ها که خب جمعیتشون بین 50 تا 80 میلیون نفر تو آمریکا و خیلی دیدگاه تندی نسبت به ایران دارن، نگاه آخرالزمانی دارن، یعنی اصلا فقط ترامپ خودش نیست. یا مثلا حالا این دومی قابل حل واقعا نیست، اون که آقای مهندس گفتن مریم ادلسون، زن شلدن ادلسون مردش 2-3 سال پیش دیگه، سری پیش 100 میلیون دلار به کمپین ترامپ داد، از بزرگترین حامیان اسرائیل تو آمریکا، یعنی تو بدنه حزب جمهوری خواه و پایگاه رأیش اصلا یک اجماع عجیب غریبی راجع به فشار به ایرانه. همین پرایمری ها رو میدیدید سال 2020 دعوا این بود که کی بیشتر گوشه ایرانو میتونه بپیچونه. من به نظرم باید یک راهکار، در این حال که با اون حرفای دکتر محمدی موافقم، یعنی عالم سیاست اگه فقط هویج بری جلو که اصلا کلات پس معرکه است، ولی نمیتونی شما هم اگر فقط از در تقابل وارد چی، ببینید ریسک ها میره بالا.
الان ما همین اتفاقهایی که تو 6 ماه گذشته بین ایران و اسرائیل و آمریکا داشتیم، فرض بگیرید به جای بایدن ترامپ توی کاخ سفید بود، احتمال اسکلیشن و اینها خیلی بالاتر میرفت. یعنی در عین حال که با سیستم چماقم موافقم، یعنی ریسکاش هم باید اون موقع پذیرفت و به نظرم باید یک سیاست دوگانه داشت، کما که طرف مقابلم داره. یعنی مثلا حتی تو حرف، یعنی یه نفر، یه مسئولی میاد نرمتر حرف میزنه، یه مسئول میاد خیلی تهدید میکنه. اگر شما اون اولی رو نداشته باشی، اون بالو تو سیاست قبول دارم بحث این که لازمه که ما اینطور رفتار کنیم. همین سوالم اینه که آیا اونم همین قائل به همین هست؟ من فکر کنم این بازی رو تا یه جایی میشه پیش برد، واسه همین گفتم یه سال، حالا چقدر نمیدونم. یعنی این بازی رو بالاخره اونم به یه جایی میرسه که میگه آقا تو اگر توافق نمی‌کنی مسخرهش رو درآوردی و بره بالاخره شیفت کنه به اون پلن بی. ولی اون پلن ای شو که آیدو میگه، پلن ای رو نباید خودت حذف کنی رو زمین، چون اگه حذف کنی سری میره رو پلن بی و خب چالش. و یه سوال دیگه، خیلی در همین جلسه صحبت کردیم که با توجه به فضای داخلی آمریکا هیچ اشتیاقی اون به مذاکره منطقی با ما نداره، چون قابل فروش نیست. چیزی که برای ما قابل پذیرش باشه واسه اونا در داخل خودشون قابل فروش نیست. و صحبت سر این شد که اگه بخواد تفاهمی باشه، منطقی باشه، حداقل بتونه مقدار از جنس کنترل تنش باشه، باید محرمانه باشه و اینها. حالا شما الان میفرمایید که ما از این سمت باید استقبال بکنیم، از اینکه این بال رو هم داشته باشیم که استقبال کنیم، حالا بیاد بشینیم صحبت کنیم فقط واسه همین نگه داشتن رو موقعیت کنترل تنش. میخوام ببینم این استقبالی که ما میخوایم بکنیم باید مشابه مثلا سال 92 یه بروز رسانه‌ای آنچنانی و آی مردم دنیا ما اومدیم می‌خوایم این پرونده رو جلو بریم و عکس یادگاری و همه عالم بدونید ما می‌خوایم، یعنی یه پیوست رسانه‌ای اینجوری داشته باشه، یا نه باید مذاکرات از جانب ایران باز در خفا انجام بشه و خیلی این حالا ما هولیم و اومدیم جلو و اینا مثلا توش نباید باشه، چون این دو تا سناریو مختلف به دولت ما میده. اون نکته که من میگفتم راجع به این بود که اگر بایدن رأی بیاره، یعنی بایدن اگر رأی بیاره تو داخل سر بحث حقوق بشر مشکل خواهد داشت. ترامپ و بدنه حزب جمهوری خواه مسئله حقوق بشر کلا خیلی کم اهمیت تره براش. مسئله غزه رو دارن. بله برای همین گفتم اسرائیل رو هر دو گروه به نظرم دارن و برای همین هم اتفاقا میگم شرایط آینده به نظرم سخت‌تر از حتی دوره قبلی. شما میگید اگر ما بخوایم در فرض ترامپ ما باید این ایده شما رو برای باید با من منظورم ترامپ پیوست رسانه‌ای ما برای انجام بدیم. بایدن اصلا شما حتی مذاکره هم نکنیم، ما داریم میگیم که خودش میخواد تنش رو محدود کنه و بعیده دیگه خیلی بخواد فشاری از این چیزی که در حد فعلی بخواد وارد فاز بالاتر شه. یعنی شما اونجا هویجه هم نشون ندی مشکلی پیش نمیاد، ولی به فرض اینکه ترامپ بیاد شما به نظر من دیگه نمیشه این سیستم رو ادامه داد. راجع به بحث رسانه‌ایش اتفاقا اینجا مشکل ایجاد میشه. ببینید من فکر میکنم که طرف ایرانی خیلی متمایل باشه که اگر ترامپ اومد اتفاقا مذاکرات خیلی رسمی و علنی و با رسانه و اینا نباشه. بله. مشکل مقابل اینه که ترامپ و تیمش اصلا کلاً و اصلا ممکنه حتی محرمانه هم چیز کنی افشا کنن، یعنی به خاطر اینکه اصلا سیستمش اینه و ترامپ اینا رو هم تو داخل میفروشه. یعنی میگه من با اینا حرف نمیزدن، من اومدم سر کار، همه دارن با هم حرف میزنن، همه حاضرن بهم امتیاز بدن، اصلا وجهشو اینجوری ساخته. عمل درست سمت ایران چیه به نظر شما؟ خیلی شرایطو سخت میکنه، یعنی باید اگرم مذاکرات چون از الان باید اینو بچینن در حالی که حتی معلوم نیست یعنی ترامپ شاید اولین چیز اگر قرار باشه چنین روی کردی داشته باشن، شاید اولین توافقاتی که باید با آمریکا بکنن سر همین بحث رسانه شه. یعنی اگر یه مذاکراتی محرمانه است بهشون بگن که آقا به هیچ عنوان نباید نفع ایران در محرمانه بودنه، چه ترامپ چه بایدن. ببینید اگرم دوران ترامپ علنی باشه شاید این باشه که به لحاظ رسانه‌ای با طرف آمریکایی توافق بشه همین اولش که این توی داخل آمریکا به عنوان یک دستاورد فروخته نشه، چون اگر این بشه تو اینجا دیگه مشکل هر کی بره مذاکره 2 جلسه مثلا بره مذاکره اونا تو آمریکا میگن آقا ما بردیم ما چی کردیم، اینا دیگه عملا طرف خل سلاح شده تو داخل دیگه. یعنی وقت چالش خواهد بود، یعنی با تیم ترامپ که خب ما میدونیم دیدیم چطوری برخورد میکنن سخت خواهد بود. ولی میگم در عین حال که به نظر من مسیر سختیه، اگر فقط هم اون مسیر تقابل باشه، ببینید شما من بذارید یه ساده بگم دیگه، الان تو همین انتخابات موجود
حتی اون آقای جلیلیش هم میگفت که ما اوضاع اقتصادی رو خیلی بهتر میکنیم. شما میتونید رو توان داخلی و اینا حتما باید متمرکز شد، حتما باید کار کرد. کشورهای دیگه هم میکنن، فقط ایران نیست، همه کشورها سعی میکنن. اصل رئالیستیه دیگه. ولی اگر سیاست خارجی مدام تو تنش باشه، خب این چالش ایجاد میکنه، اصلا حتی چالش روانیش. یعنی اصلا شما بگی اصلا ما داریم نفت میفروشیم. الان ببین 3 ماه و نیم دیگه، ما اگه خاطرتون باشه 4 سال پیش من یادمه از 3-4 هفته مونده بود به انتخابات آمریکا، دلار شروع کرد بالا رفتن. تازه همون موقعش ما به همه میگفتیم خب بایدن احتمالاً رأی بیاره، کسی گوش نمیداد، میگفتن نه ترامپ میاد بدبخت میشیم، دلار میرفت بالا. یعنی میخوام بگم خود حتی اثر روانیش، در صورتی که شما مذاکره، به نظر من حداقل اون اثر روانیش هم توی برهه‌ای میتونه کنترل کنه. میگم من تو مملکت هیچ کارم، یعنی دارم به عنوان یه معلم ساده اینو میگم، ولی فکر میکنم که اگر صرفاً بریم توی مود تقابل، بازی پر ریسکی خواهد بود. از روز اول شروع میشه، مثل سری پیش نیست 1.5 سال عقب بیفته. و همونجور که آقای دکترم گفتن، شما برنامه 4 سالت چیه؟ یعنی شاید 3 ماه 6 ماه 1 سال بشه اینجوری جلو رفت، ولی 4 سال به نظرم سخت خواهد بود. درباره اون بحث مایوس کردن چطور؟ ببینید من احساس میکنم که بعد از 1401 یه حداقل چند ماه بود که آمریکایی‌ها بعضیا تو آمریکا احساس میکردن که کار جمهوری اسلامی دیگه تمومه. مثلا خیلی حاضر به مذاکره حتی محرمانه هم نبودن، میگفتن تو رفتنی هستی، اصلا وقتمون تلف نکنیم. الان تو دموکرات‌ها که چنین دیدی وجود نداره. توی جمهوری خواها به نظرم خیلی البته تحلیلش سخته، چون اینا خیلی چیزاست که منتشر نمی‌کنن. من احساس می‌کنم تنوع وجود داره. یعنی بله بعضی از گروه‌هاشون مثل همین افرادی مثل جان بولتون و اینها صراحتاً دنبال رژیم چنجن، ولی بعضی از جمهوری خواها هم ببینید همون مثلا گفتم جیمز ماتیس و HR مکمستر اینا هیچ کدوم آدمایی نیستن نسبت به ایران موضع نرمی داشته باشن. اینا همه تو عراق با ایران جنگیدن، خاطراتشون رو بخونید و اینا، ولی معتقدن که اولا رژیم چنج ممکن نیست، حتی هم بری سمتش خیلی برای آمریکا پرهزینه است، امکان یک جنگ گسترده وجود اصلا نداره. یعنی الان دیگه اون جمله‌ای که everything's on the table، اون همه گزینه‌ها رو میزه، الان دیگه نیست. الان چنین چیزی، حتی اون جای خیلی تندی که میگن که آقا رژیم چنج و اینا، معتقدن فشار بیار از تو داخل بهتره، که نه اینکه بریم لشکرکشی کنیم. واسه همین عملاً من احساس میکنم اون گزینه خیلی گزینه جدی نخواهد بود، ولی بس این که فشار رو افزایش بدن با امید اینکه از داخل یه اتفاقاتی بیفته، به نظر من منظور بحث خنثی‌سازی تحریم اونجور چیزاست که شما فکر کنم. ببینید خنثی‌سازی تحریم من به نظرم قطعاً باید کشور جلوش بره. تا الان هم خیلی رفته، اینم اصلا فضای خوبی نیست که آدم‌ها همو متهم میکنن که تو نکردی، که من تو رو لو میدم، که من تو رو لو میدم. اینا هیچ کشوری این چیزا رو علنی نمیکنه. باید 100% دنبال این رفت، باید تقویتش که همونجوری که دکتر گفت باید حتما برنامه داشت. ولی احساس من اینه که این چیزی نیست که بتونه مشکل رو به طور کامل حل کنه، به طور کامل مسئله رو حل نمیکنه. این بار مثلا اون سر جاش این مثلا میتونه تخفیف بده نهایتاً، یا اینکه ببینید شما یه بحث دارید که در حدی مسائل مالی اقتصادی رو ببری جلو که کجدار مریض بتونی حقوقای آخر ماهو بدی. یه موقع شما برنامه توسعه داری. ببین الان تو همین انتخابات بحث توسعه بود، رشد 8%. شما چه در صحبت شما چه در صحبت آقای محمدی چای خراطیان، من اثری از این ندیدم که چه در حالت بایدن چه در حالت ترامپ، یعنی به نظرم خوشبینانه ترین حالت هر سه بزرگوار این بودش که ما بتونیم کنترل تنش رو ادامه بدیم. درسته، ما خیلی بدبینیم. جناب محمدی شما نظرتون چیه درباره پیشنهاد آقای ببینید واسه وارد جنبندی شیم، فکر کنم یه مقدار صحبت کنیم. ببین هیچ راه حل کوتاه مدت و آسونی برای حل و فصل پرونده ایران وجود نداره. شاید تقریبا هیچ راه حلی برای حل و فصل انقدر موضوعات و تنش‌های جاهای عمیق شده که ما بگیم یه روزی در مثلا 5 سال آینده روابط عادی میشه، این دو تا کشور عادی میشن، تقریبا چنین چیزی متصور. هیچ راه حل در واقع به تعبیر یکی از عزیزان راه حل ماکروفری ما نداریم در ارتباط با آمریکا. میتونیم مدیریت بکنیم این فضا رو، ولی در واقع نمیتونیم امید داشته باشیم به اینکه یه اتفاق عجیبی تو روابط بیفته. خیلی مهمه، این نکته مهمیه و انتظاراتمون رو باید همینجوری مدیریت کنیم. نکته دوم اینه که
رفع تحریم به همون میزان خنثی‌سازی تحریم هم دشواره و هم حدودی که ما میتونیم از مزایای رفع تحریم منتفع بشیم تقریبا همون چیزیه که تو خنثی‌سازی تحریم الان میبینیم. یعنی شما میبینید که هر دوتاش خنثی‌سازی تحریم رو دنبال کردیم، یه جای موفقیتایی داشتیم، رفع تحریم رو هم یه جای دنبال کردیم، تجربه موفقی داشتیم، ناکامی‌هایی هم داشتیم. هر دوتا اینجوریه. احتمالاً هر دوتاش هم باید با همدیگه پیش ببریم و تلاش بکنیم هر دوتاش رو همزمان پیش ببریم و نگاه واقع بینانه باید داشته باشیم نسبت به راه حل هایی که وجود داره. اشتباهی خود دولت آقای روحانی اینا انجام دادن، بعداً هم متأثر شدن از این ماجرا که خیلی اغراق کردن تو ماجرای برجام نسبت به دستاوردهایی که داشته، بعداً هم پشیمون شدن چون بعداً تو موضع پاسخگویی قرار بگیره. یه ماه اول بالاخره به خوشی و 2 ماه اول به خوشی میگذره، ولی بعدش دیگه باید پاسخ بدی که آقا چی شد این مسئله، چرا این اتفاق افتاد. ما در ارتباط با ترامپ نکته‌ای که من میگفتم که ما نیاز داریم برای جاهایی که احتمالاً دچار شوک بشیم از الان برنامه‌ریزی بکنیم، مسئله اصلی من مسئله زمانه. ما اگر زمان رو از دست بدیم پالیسی اسپیس یا فضای سیاست‌گذاری رو از دست میدیم و امکان این که بخوایم در واقع مواجه بشیم با چالش‌هایی که داریم این امکان از ما گرفته میشه و ما مواجه میشیم یه دفعه با گزینه‌هایی که شما مثلا دست به ماشه ببرید. برای اینکه به اون نقطه نرسی از الان باید یه سری کارهایی بکنی. یکیش نکته‌ای که وجود داره من در تکمیل صحبت‌های آقای دکتر بگم مسئله یارگیریه. ببینید من میدونم بالاخره ترامپ شیخ سلیمانی رو ترور کرده، بین ما و ترامپ خونه و این مسئله به راحتی قابل حل و فصل کردن نیست. شاید رو نتونیم راحت مثل بایدن اگه می‌خوایم باهاش مذاکره بکنیم با ترامپ هم بتونیم به همین راحتی باهاش مذاکره بکنیم. شما یه ایگنور هم نمیتونیم بکنیم ترامپ رو و در واقع هزینه‌هایی که داره رو و کلا بذاریمش کنار و اون رو کرد شما هویجی که دکترم گفتم من موافقم. ما اتفاقی که باید بیفته اینه که اسنپ بک رو آمریکا هم نمیتونه فعال بکنه، باید یکی از کشور اروپایی به خصوص انگلیس یا فرانسه این کار رو انجام بدن. ما با آمریکا نمیتونیم مذاکره بکنیم، شاید اونا تمایل نداشته باشن، ولی با انگلیس فرانسه مانع کمتری داریم برای اینکه بتونیم همکاری بکنیم. احتمالاً یه بخش جدی از اون فضای هویجی که وجود داره باید در ارتباط با اروپایی‌ها رخ بده. منتها یه الان مشکلی داریم با اروپایی‌ها. اروپایی‌ها میگه که ببین تو فضایی رو در توافق هسته‌ای به وجود آوردی به خاطر گام‌های کاهش تعهد هسته‌ای که دولت آقای روحانی برداشت، به خاطر بعضی از گام‌هایی که در آن اقدام راهبردی برداشت شد. میگم شما دیگه برجام رو هیچیشو عمل نمی‌کنی بهش. حالا ما میگیم آقا طبق ماده 26 و 36 این موجهه، مشروعه. میگم آقا مشروع یا نامشروع بالاخره تو عمل نمی‌کنی به این توافق. میگه کاری که باید بکنی اینه که در حداقل در حوزه نظارت‌ها و بازرسی‌ها باید برگردی به نقطه‌ای که پروتکل علاقه‌ای رو باید بپذیری اجرا بکنی. باید در موضوع 2 تا سایتی که در واقع مطرحه که ایران قبلا اسنادی در واقع وجود داره میگن که ایران کارهای قبلا کرده در حوزه مواد و فعالیت هستی، باید گزارش‌هایی به آژانس بدی، گزارش نمیدی، باید این کارا رو بکنی. در حوزه بازرس‌های آژانس باید امتیازایی بدی، در حوزه نظارت‌های داوطلبانه که وجود داره همکاری باید با آژانس بکنی. منتها میگه ببین این کارا قبلا که ما میگفتیم که باشه ما این کارا رو میکنیم ولی شما تحریم‌ها رو بردار، منم این کارا رو میکنم، یه حدی از اینا رو میتونم انجام بدم، ولی قرار بود که من به این تعهدات عمل کنم، تو تحریم‌ها رو برداری. اروپا میگه که ببین الان اگر میخوای اسنپ بک فعال نشه تو نقطه اکتبر 2025 تو باید در وضعیتی باشه برنامه هستید که حداقل دیگه این وضعیت ما نداشته باشیم. اون میگه که بیا اینها رو بپذیر بدون اینکه انتظار داشته باشی من بهت امتیازی بدم. این برای ما یه خورده گزینه سختیه که قبول بکنیم کارها. ما میتونیم پروتکل الحاقی رو دوباره اجرا بکنیم، از سر بگیریم، منتها امکان این که اینا بدون امتیاز باشه تقریبا یه خورده برای ما سخته پذیرش. ما میتونیم یه طرح دیپلماتیکی رو با در واقع انگلیس و با فرانسه حتی فراتر از یه جاهای برجام، حتی در بعضی از موضوعات مثل اوکراین و غیره و اینها میتونیم وارد دیالوگی باشون بشیم، یه گفتگوی انتقادی دوباره باهاشون شروع بکنیم. و این فضا رو نباید از دست بدیم. یه خورده به نظرم غفلت شده. مثلا شوی حالت وجود داره که یعنی این احتمال وجود داره که اگر ترامپ پیروز بشه با روسیه اتفاقا فضاشون رو تعدیل بکنن و آره و احتمالاً ما روسا رو مشکل چیم حتی ممکنه ما یعنی شما دارید میگید ما پیش دستانه بریم مسئله اوکراین رو با اروپا خودمون مذاکره کنیم. ببینید ما نه اینکه بریم اونجا حل و فصل بکنیم بگیم همه چی تموم شده، ولی یه بحثایی وجود داره، یه گزینه‌هایی وجود داره، ما میتونیم وارد دیالوگ باهاشون بشیم و از این فرصت دیالوگ به نظر من به جای اینکه وقت بذاریم، این نکته که من گفتم اولش که ما نیاز به یارگیری داریم، هم نیاز داریم چین و روسیه رو تو این فضا حفظ کنیم. یه اشتباه استراتژیکی ممکن اتفاق بیفته بگیم خب حالا دیگه مثلا دولت جدید عوض شده، رویکرد مذاکراتی داره، بریم پیش آمریکایی برای اینکه حسن نیتی نشون بدیم یه لگدی به روس‌ها
روس‌ها بزنیم، یه جاهایی وارد تنش با چینی‌ها بشیم که این احساس کنن اول رویکرد ایران عوض شده، تمایل به مذاکره با غرب نشون بدیم، اینا رو هم از دست بدیم، با اروپایی‌ها هم که دچار تنشیم. آره و توی وضعیت توی نقطه‌ای مثلا توی تابستون سال آینده ما یه دفعه نگاه می‌کنیم نه روسیه و چین از ما حمایت می‌کنن، اون طرفی که با اروپایی قبلا وارد تنش شده بودیم و یه دفعه خودمون توی نقطه‌ای می‌بینیم که اسنپ بک هم دارن فعال می‌کنن، هیچ ابزاری هم نداریم، هیچ کی هم از ما حمایت نمی‌کنه. داشتن یه روابط ممکنه اشتباهات خیلی بزرگی انجام بدیم تو یک سال که کلا، یعنی حتما شروع یه رایزنی جدی با طرف اروپایی اینه که شما رابطه با اروپا و با در واقع چین و روسیه بتونی حفظ کنی که قدرت چانه‌زنی مذاکره با غربی‌ها رو باید داشته باشی. شروع به نظر من کاری که دولت جدید میتونه بکنه اینه که در حوزه‌هایی که عرض کردم هم با چینی‌ها و با روس‌ها یه توازن تو سیاست خارجی، هم اون طرف یعنی با 4 تا بازیگر کلیدی انگلیس، فرانسه، چین و در واقع روسیه مذاکراتی رو باید آغاز بکنه، به ویژه در حوزه‌های اقتصادی با اروپا، در حوزه‌های حتی ما میتونیم بحث مبادله زندانی‌ها با فرانسه و با انگلیس رو در دوباره از سر بگیریم، موضوعات کوچیک ولی ادامه دار گفتگوهایی که طرف مقابل به این جمع‌بندی و به این در واقع نتیجه برسه که همونجوری که آقای دکتر هم گفتن امکان دستیابی به توافق. حالا میگن آقا دولت جدید بالاخره در ایران تغییر پیدا کرده، اینا رو کردم تفاوت داره، میشه با اینا کار کرد و این یه بستری به ما، اما همزمانی که داریم با اونها مذاکره می‌کنیم طرف مقابل باید به این جمع‌بندی برسه که یعنی 3 تا اگر بخوایم جمع‌بندی اینجوری انجام بدیم، من این نکته رو میگم که ما 3 تا کار رو باید انجام بدیم. یک، در حوزه‌هایی که احتمالاً دچار شوک‌های کوتاه مدت بشیم، در حوزه ارز و نفت از همین الان باید کارهایی رو انجام بدیم. امکان سیاست‌گذاری وجود داره، بانک مرکزی، وزارت نفت و جای مختلف میتونن این کار رو انجام بدن. نکته دوم اینه که به طرف مقابل نشون بدیم که ما ممکنه ضعیف شده باشیم نسبت به گذشته، ولی این امکان وجود داره که بتونیم تحمیل هزینه عملی شما انجام بدیم. 3 اینکه همون نکته که آقای دکتر هم گفتن وارد فضای مذاکره هم بشیم، یعنی فضای مذاکره رو هم باز بکنیم. اگر ترامپ مذاکره برای ما سخته و دشواره باهاش مذاکره بکنیم، توی قاب عکس باهاش قرار بگیریم، میتونیم با اروپایی‌ها شروع کنیم. یعنی توی نقطه‌ای برسیم که اصلا تو اکتبر اروپایی‌ها دوباره مثل ماجرای 2020 بگن که نه، یه فرصتی وجود داره، یه پنجره فرصتی وجود داره، امکان تعامل با ایران وجود داره، اسنپ بک رو فعال نمی‌کنیم به امید دستیابی به یه توافق. حالا میتونه برجام باشه، یه توافق گسترده‌تر باشه، این رو باید تو اون نقطه در واقع دربارش تصمیم بگیریم، ولی نقطه شروعش احتمالاً برای ما همزمان از مذاکره با این 4 تا بازیگر کلیدی در واقع پرونده برجام هست که میتونه به ما کمک بکنه که این بحران رو پشت سر بذاریم. تشکر جناب محمدی. نکته خیلی ممنون. نه من فقط یه نکته کوچیک بگم که با آقای دکتر محمدی خیلی موافقم که من فکر میکنم بازنگری تو سیاست کشور نسبت به جنگ اوکراین باید قبل از انتخابات آمریکا به نظر من صورت بگیره. یعنی اگر ترامپ بیاد سر کار و مسائلشون با روسیه حل بشه، عملا دیگه ما این ابزار رو در مقابل اروپایی ها هم نخواهیم داشت. الان باید مذاکره بکنیم. الان وضعیت روابط ایران و کشورهای اروپایی خیلی خرابه. چیکار کنیم که این حالت مثلا این به وجود نیاد که خب انگار ما هولیم الان میخوایم بریم چین و روسیه رو مثلا بفروشیم به غربی‌ها؟ نه ببین، با این کامل موافقم که اتفاقا به خصوص چینی‌ها که به هیچ عنوان نباید بفروشیم، که چین داره از ما عمده نفتمون رو می‌خره، که اصلا حماقت بخوایم رابطمون رو با چینی‌ها خراب کنیم. میتونیم جوری تعامل کنیم که بدون تخریب روابطمون با روسیه با اروپا. با روسیه به نظرم بحث متفاوته تا با چین. بحث جنگ اوکراین بحث روسیه است و خب اگر روسیه یعنی زودتر از ما خودش بره مسئله رو حل بکنه با اینها، عملا اینجا ما دچار آسیب میشیم. میگم الان ما رابطمون با اروپا خیلی خرابه. از یه طرف اروپا حداقل میتونه فشارها رو یه مقدار کاهش بده، یعنی حتی اگر نتونه کارهای اقتصادی مهمی هم انجام بده، من به نظرم واقعا خیلی وقت زیادی نیست که بخواد با اروپا حداقل روابط بهتر شه. با چین به هیچ عنوان نباید ما سراغ تنش و اینها بریم، چون که ببینید چین و روسیه نمیتونن اسنپ بک و وتو کنن، یعنی قابل وتو کردن نیست. اما یک سوال میلیون دلاری اینه که به فرض هم اگر اسنپ بک بشه و تحریم‌های شورای امنیت برگرده، آیا همچنان چین از ما نفت رو میخره یا نه؟ ما نباید خودمون یه کاری بکنیم که اونا برن به سمت اینکه ما نفت نخرن. بحث روسیه ولی به نظرم بحثش جداست. یعنی بحث روسیه به نظرم هم آوردش برای ما اصلا قابل قیاس با چین نیست، هم میگم اصلا به نظر میاد که روسا خودشون هم دارن یک بازنگری هایی میکنن، هم تو روابطشون با ما هم تو روابطشون با کشورهای غربی. حالت ایدئال اینه که بتونیم در یک حالتی بدون، یعنی که حالا هم تعامل با روسیه باشه هم تعامل با اروپا باشه،
دارن من- اینو هندیا تا یه حدی بله. تونستن این الگو رو پیاده بکنن. من بیشتر تو ذهنم چین و اروپا بود. چین و میگم روسیه شاید من اشتباه میکنم، من احساس میکنم که روسا خودشون شروع کردن بازنگری روابطشون. چه بله با این ما، که هست، یعنی چه میگم با ما با اروپا. بله. بازی هماهنگ با اون انجام این بدیم، معنیش نه نیست که چیز. ما با روسا وارد تنش بشیم، ولی این که بخوایم بهشون امتیاز بدیم به نظر من بله. توی متوجه. شرایط این نکته رو میگم، سلام. این زمان خیلی برای ما مهمه. من اگر اشتباه نکنم ما الان توی آلمان، فرانسه و انگلیس سفیر نداریم. درست آقای دکتر؟ فکر میکنم بله. تو انگلیس که مطمئن انگلیس که نداریم، انگلیس آلمان که نداریم، فرانسه رو شک دارم. فرانسه هم شک دارم من که داریم یا نداریم. یعنی وضعیت یه جوریه که ما، یعنی حتی دولت جدید که مستقر شد بلافاصله باید یه سری کارا رو شروع بله. بکنن برای گفتگوها و بله. ما خیلی توی ابتداییاتیم الان. بله و وقت هم نیست، چون اگر بگذره همون نکته که شما میگید، میگن هول شده الان ترامپ دیگه رأی آورده، حالا الان مجبوره اومده پیش ما. اون موقعی که قبلا بهش راجع به اوکراین میگفتیم گوش نمیداد، دیر میشه. درسته، دست شما در نکنه. خیلی بحث خوب و جالبی بود، برای خودم هم خیلی آموزنده بود. من تشکر کنم از هر دو عزیز و از آقای خراطیان که دیگه در خدمتشون نیستیم و ممنونم از شما مخاطبین عزیز که این برنامه رو مشاهده کردید. خدا نگهدار.